بفرمایید بفرمایید. بله، با کسب اجازه از محضر اساتید محترم حاضر در جلسه، 50مین جلسه حلقه دیدگاه نو را با عنوان باستانشناسی قرآن شروع میکنیم. همونگونه که مستحضر هستید، در حوزه بررسی تاریخی قرآن تا کنون 2 جلسه مهم در این حلقه برگزار شد. در جلسات قبلی با زوایای دید بزرگانی چون جناب محمد علی امیر مؤسی و مجید سلیمانی، محسن متقی، مرتضی کریمی‌نیا و محسن گودرزی آشنا شدیم. امروز از استاد عزیز جناب آقای حسن یوسفی اشکوری و جناب آقای بهادین خرمشاهی دعوت کرده بودیم که پیرامون این موضوع چالشی با ما به گفتگو بنشینند. متاسفانه جناب آقای خرمشاهی به دلیل عوارضی که بعد از ابتلا به بیماری کووید گریبانگیر ایشون شده بود، علی‌رغم اینکه بسیار مایل بودند و بزرگوارانه پذیرفتند، علی‌رغم اینکه بهبودیشون هنوز کامل نبود که در این جلسه شرکت کنند، اما به دلیل عارضه‌ای که در دقایق قبل از جلسه در واقع شدت گرفته بود، موفق نشدند در این جلسه باشند. با آرزوی بهبودی هرچه سریعتر برای ایشان و با حسرت اینکه از دیدار ایشان محروم شدیم، من در محضر آقای امروز فقط در محضر آقای حسن یوسفی اشکوری هستیم که با موضوع باستانشناسی قرآن به در واقع نسخه شناسی و تاریخ مورخان قرآن است. مدیر این جلسه آقای دکتر حسین کمالی هستند که در کمال فروتنی مدیریت این جلسه رو پذیرفتن. ایشون خودشون در این حوزه دارای مطالعات گسترده هستند و ما از ایشون تقاضا کردیم که ضمن مدیریت این جلسه خودشان هم در واقع گفتگو بپیوندند و نقطه نظرات خودشان را هم در زمینه سخنرانی انجام شده و اصل موضوع با ما در میان بگذارند. آقای دکتر کمالی، مجدداً از شما تشکر میکنم، همینطور از آقای دکتر اشکوری، و خواهش میکنم که جلسه رو شروع بفرمایید. با سلام به حضور یکایک حاضران و شنوندگان این نشست، از جنابان دکتر مجید سلطانی و دکتر حسین کاجی سپاسگزارم که در سرای گفت و شنود یا حلقه نگاه نو نشست دیگری رو پیرامون پرسش‌های اندیشگی برگزار می‌کنند و امروز نگه داشتن وقت رو از سر لطف بر عهده این جانب گذاشتن. در نشست پیشین و هفته پیش در این سرا و در این حلقه از سخنان 2 محقق صاحب نظر پیشرو برخوردار شدیم. دکتر مرتضی کریمی‌نیا و دکتر محسن گودرزی مطالب روشنگر و دقیقی رو بیان کردند و این هر دو از صاحب نظران در تاریخ قرآن هستند، هر دو ایرانی و هر دو برجسته، و اگر قرار باشد یک نام دیگر من اضافه بکنم، نام دکتر بهنام صادقی است که همراه با دکتر گودرزی پژوهش‌های بسیار ارزنده‌ای درباره نسخه صنعا منتشر کردند، تحقیقات علمی درخشانی کردند. امروز در این نشست مشتاق بهره بردن از بیانات 2 قرآن پژوه نام آشنا بودیم، جنابان استاد بهاءالدین خرمشاهی و استاد حسن یوسفی اشکوری. من جا دارد که به رغم اینکه استاد خرمشاهی تشریف نیاوردند و ما از حضورشان جفت هرمان هستیم، جا دارد که من از مهندس حاطف خرمشاهی تشکر بکنم که همه کار کردند، همه زحمت ها رو کشیدند تا استاد در این جلسه تشریف بیارند. اما به تعبیری که در نهج البلاغه هست و شاید
همه ما حضور ذهن داشته باشیم و به یاد بیاریم که در نهج البلاغه نوشته است که رفت الله به فسخ العزائم و حل العقود یا نقض الهمم. یکی از راه‌های خودشناسی این است که آدم کارها اونطوری که برنامه‌ریزی کرده است همیشه پیش نمیره و این از حکمت‌های مهم جاودانی است که در این کتاب آمده است. من از همه برگزار کنندگان این جلسات از زبان خودم و با اجازه از همه حاضران از جانب اونها نیز تشکر می‌کنم از اهتمام با اهمیت دکتر مجید سلطانی و دکتر حسین کاجی و همراهان با فرهنگ و فرهنگ دوستشون. این مجدر هم میدم که توفیقات این سرای گفت و شنود یا حلقه دیدگاه نو با همه شیرینی که تاکنون داشته است هنوز از طلیعه سحر است و صبح دولت روشنتری در شرف دمیدن است، چون علاوه بر تداوم این نشست‌ها کارهای سودمند فرهنگی دیگر رو هم این عزیزان در دست اجرا دارند بی مزد و بی منت. حیف شد که دکتر استاد خرمشاهی تشریف نیاوردند و نمیتونم که دلشکستگی خودم رو ابراز نکنم، گرچه سال هاست من از دیدار ایشون بی بهره مانده ام، اما هر روز با خوندن و بازخوندن نوشته های ایشون به ویژه ترجمه اصیل و ماندگارشون از قرآن کریم یادشون رو تازه کردم و تازه میکنم. به قول نیما یاد بعضی نفرات روشنم میدارد و یاد استاد خرمشاهی و خانواده ایشون برای من این دور است. به هر حال عرض کردم من وقت نگهدار این جلسه هستم و اینقدر هست که میتونم بگم در ابتدا جناب آقای استاد حسن یوسفی اشکیوری 40 تا 45 دقیقه نظرات خودشون رو بیان خواهند فرمود در موضوع باستان شناسی قرآن و گمان میکنم بخشی از مطالبی که خواهند گفت مندرجات کتاب تازه ایست که از ایشون منتشر شده است. هم جمعیت ما امروز کمتر از جلسات معمول هست، در این جلسه گاه تا 50-60 نفر هم دیده شده است و امروز کمتریم، اما امیدوارم بتونیم یه گفتگویی بکنیم و جلسه اگر سخنرانی کوتاه باشه امیدوارم که گفتگوی ما طولانی تر باشه. خب جناب استاد اشکیوری 40 تا 45 دقیقه بفرمایید. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام حضرت حق و با استمدار از لطف و عنایت او، من هم به جد نه از باب تعارف معمول باید تشکر کنم از دوستانی که این برنامه رو تدارک دیدن، برای اینکه خب کم و بیش من در جریان این نوع گفتگوهای مجازی در این بخصوص دو سال اخیر که گسترش بیشتری پیدا کرده بودم، اما انصافا این جلسه حلقه دیدگاه حلقه نو که من مواردی شرکت همیشه موفق نبودم ولی خب در موارد زیادی حضور داشتم و از سخنرانی سخنان افراد مختلف مثلا استفاده کردم که عموما مطالبی بوده که به وسیله اهل فن اهل تخصص در هر زمینه‌ای مطرح می شده و طبعا آدم صفر کیلومتر مثل بنده که در خیلی از این چیزها ورودی ندارم مثلا به فراوانی استفاده کردم و در هر حال یکی از حلقه های واقعا نو و خوب و مفید در طول یک دو سال بوده. حالا جناب کمالی هم مژده دادن که کارهای دیگر، پروژه های دیگر، برنامه های موفق فرهنگی دیگری هم در دست اجرا دارن، این خودش خب یک بشارت تازه است و امیدوارم دوستان موفق بشن. از اون سو هم همونگونه که جناب کمالی گفتن بنده هم بسیار مشتاق بودم که بعد از سالها حداقل به صورت مجازی هم شده دوست قدیم و بزرگوارمون جناب آقای خرمشاهی رو ببینم و یک احوالپرسی کنیم و حداقل یک دیدار مجازی تازه بشه و تجدید عهدی بشه که هم از دیدار ایشون محروم شدیم و هم خب با تأسف بیشتر از اینکه بیماری که از سال گذشته بهش مبتلا شده بودن و هنوز عوارضش بر جای مونده است.
بلی در هر حال بوی گل را از کی جوییم؟ از گلاب. حالا پسرشون که فکر میکنم هنوزم باشن خوشبختانه هستند و صداشون رو شنیدیم و پیامشون رو آوردن و پیام ما رو هم حتما بهشون منتقل میکنن و سلام ارادت ما رو و آرزوی شفای عاجل ایشون رو داریم که این شخصیت فکری و فرهنگی خوب و مفید که دارای تألیفات و اثرات اثرگذاری در طول نیم قرن در ایران بودند، به جامعه علمی ایران، به جامعه فرهنگی ایران، به ویژه در حیطه دینشناسی و آثار و برکاتی داشتن، امیدوارم عمرشون دراز باد و بر برکاتشون هم افزوده شود. در جلسه پیش که دوستان صحبت کردن، من متاسفانه چون همزمان شده بود با یک برنامه از پیش تعیین شده و من سخنران اون جلسه بودم، نمیتونستم تغییرش بدم، از حضور در جمع و در جلسه محروم بودم. ولی خب خوشبختانه فایل صوتی اون جلسه و اون برنامه رو با دقت گوش کردم و با وجود اینکه طولانی بود، حدود 3 ساعت و نیم گوش کردم و به واقع و به جد از جمله جملهش استفاده کردم و به ویژه اینکه حوزه بحثی که اون دوست بزرگوار آقای کریمینیا و آقای گودرزی کردن همین بحثی هست که دغدغه سالهای من هست و در حیطه کار من تا حدودی و به همین دلیلم خب امشب خودم به اصطلاح بنا شد که در این زمینه صحبت کنم یا ادامه صحبت دوستان رو داشته باشم. صحبت های بسیار بسیار مفید و کارشناسانه بود و به هر حال اون بزرگوار که صحبت میکردن هر دو در کار خودشون خبره بودن، پژوهشگر بودن، دارای اطلاعات وسیع و گسترده‌ای بودن، با دقت سخن میگفتن و مستند صحبت میکردن و از این نظر بسیار بسیار برای بنده آموزنده بود و استفاده کردم. البته آقای گودرزی رو من نمیشناسم از نظر متاسفانه، تا کنون به اصطلاح آشنایی با ایشون نداشتم و برای اولین بار بود که اسمشون شنیدم، یا اگرم اسمش رو شنیده بودم در گذشته در حافظم فعلا نبود. ولی خب دوستمون آقای مرتضی کریمینیا رو که من حدود شاید 25 سالی که میشناسم از نزدیک دیدیم، هم دیگر رو خب یک آشنایی از نزدیک هم داشتیم، ولی در طول این 20 سال و 15 سالی که من اینجا هستم به حیطه کار من تاریخ به خصوص قرن اول اسلام هست و بخشی از این کار هم مربوط میشه به اطلاعات مربوط به قرآن یا تاریخ قرآن یا علوم و معارف قرآنی. و آقای کریمینیا انصافا از معدود محققان و پژوهشگرانی است که در طول این 20-25 سال که من اطلاع دارم، حالا شاید جلوتر هم شروع شده باشه، و از افراد معدودی است که در این زمینه پژوهشگرانه و متخصصانه کار میکنه، پیگیر مداومه، دارای مقالات بسیار خوبی هست، دارای ترجمه های بسیار خوبی هست و بخش قابل توجهی از اون چی که من در حیطه قرآن و علوم قرآنی و معارف قرآنی در طول این سالها آموختم از مقالاتشون، نوشته هایشون و ترجمه های خوبی ایشونه که در منابع نوشته من هم در این زمینه آمده است. بنابراین من خودم وامدار آقای کریمینیا هستم. نمیدونم اگر خودشون هستن اینجا که به هر حال حضوراً هم خدمتشون عرض میکنم که وامدار ایشون هستم و به هر حال از نوشته های ایشون در این سالها خیلی استفاده کردم. اما برگردیم به بحث اصلی خود من که حالا خوشبختانه 40 دقیقه 45 دقیقه وقت دارم، فرصت فکر میکنم پیدا میکنم که اون چه که در نظر دارم خدمت دوستان بگم. من یک دو نکته مقدماتی عرض میکنم و بعد نوشته ای رو که مثلا هست از رو مثلا میخونم خدمت دوستان، از نوشته استفاده میکنم برای اینکه دقیقتر و منظمتر صحبت کرده باشم و خیلی، چون باز یاد آقای خرمشاهی به خیر یه تعبیری از قدیم داشت، میگفت که حافظه من دیگه نخنما شده، حتی این حرفایی است که ما 20 سال پیش میزد. حالا من خودم البته اون زمان حافظمون خیلی نخنما نشده بود، ولی الان انصافا نخنما شده. بنابراین مطلبی رو که وارا گفتم، نوشتم یا صحبت کردم، ولی اینا رو نمیتونم با دقت در یه فرصت دیگری در یک جای دیگری بازگو کنم. از این جهت از متن استفاده میکنم که در این محضر علمی
و اون هم به خصوص بعد از در ادامه صحبت‌های اون دو بزرگواری که متخصصانه در این زمین صحبت کردن صحبت کرده باشم. هرچند متوجه خواهید شد که اون چه من اینجا خواهم گفت حرف تازه‌ای نیست، همون حرفایی هست که عمدتاً برخی از منابع مورد استفاده من نوشته‌های و گفته‌های مقالات و ترجمه‌های آقای کریمینی است. در ارتباط با قرآن عرض کنم که اگر بخوایم یک نگاه کلی داشته باشیم میتونیم بگیم که یک نگاه کاملا مؤمنانه هست. حالا نمیگم درون دینی هستن، بحث درون بیرون اینجا مطرح نیست. یک نگاه کاملا مؤمنانه هست و به عنوان یک مؤمن و مؤمن به خداوند، به یکتایی خداوند، مؤمن به نبوت پیامبر اسلام حضرت محمد و یا فرض بفرمایید که به وحیانی بودن و قرآن و اینکه این قرآن همونجوری که آقای کریمینیا اون دفعه تاکید میکرد یه دونه وا باشم کم زیاد نشده و به هر حال همین گونه بر پیامبر نازل شده و او هم همین گونه با صداقت و با عصمت تمام، چون یکی از مصادیق عصمت گرفتن وحی و انتقال وحی اونچنان که بوده است و امانت دارانه اون رو به مخاطبان خودش منتقل کرده باشه دیگه. یکی از مفاهیم و مصادیق عصمت اینه. بنابراین این یک نگاه است که معمولا الان اکثریت قریب به اتفاق مؤمنان از قدیم تا حالا در مورد قرآن چنین نگاهی داشتن و چنین استفاده‌ای از قرآن میکنن. مثلا ماه مبارک رمضان میان ختم قرآن میکنن، نمیدونم وقتهای دیگه قرآن میخونن و به عنوان یک مؤمن که این متن مقدس باید بخونن. حالا حداقل چیزی که برایشون قابل تصوره اینه که ثواب داره به تعبیر متعارف مذهبی ها، و یا اینکه نه اگر یه خوردن بالاتر برن اگر عربی بدونن بتونن از متن مستقیم قرآن استفاده کنن که به معانیش هم توجه داشته باشن، یا اگر نباشه ترجمه های فارسی مثلا استفاده کنن فارسی زبان ها. خب یه نگاهه. اما یک نگاه دیگر هم هست که نگاه محققانه به قرآنه، یعنی این فرد دیگه نگاه به اصطلاح کاملا محققانه داره، قرآن رو در کنار متون دیگه، متون مذهبی مثل نمیدونم تورات، انجیل، اپانیشادها، وداها، متون مذهبی دیگه جدای از ارزش‌گذاری های وحیانی یا معنوی یا الهی امثال این حرفا یا ایدئولوژیک یا تئولوژیک به عنوان یک متن در نظر میگیره و یا حتی قرآن رو در کنار متن های دیگه مثل شاهنامه، مثل گلستان، نمیدونم بوستان و و و در نظر میگیره و محققانه به این متن نگاه میکنه، درباره ابعاد مختلف این متن تحقیق میکنه، مثلا بحث میکنه، نظر میده و به هر حال کنجکاوی میکنه، حالا به هر نتیجه‌ای که میرسه. اما از این طبقه بندی کلی اگر بگذاریم به نظر میاد که بخوایم که در ارتباط با قرآن به طور خاص به صورت پژوهشی با قرآن برخورد کنیم، یعنی محققانه برخورد کنیم، یعنی از اون به عنوان یه متن مقدس وحیانی دینی که باید ثواب باید براش خوند یا نمیدونم یک نوع ذکر معنوی هست، یک نوع نیایش هست، یک نوع سخن گفتن با اون مؤلفه هایی که متدینی و دیندار و مؤمنان دارن اونا رو بذاریم کنار، محققانه اگر نگاه کنیم میتوان یک تقسیم بندی دیگر کرد و من اینجا این تقسیم بندی سگانه رو به اصطلاح ارائه میدم. یک، تاریخ قرآن به استناد منابع اسلامی محض، این یک نوع نگاهه که نگاه درون دینی هست. معمولا ما دیندارها، عالمان دینی، قرآن پژوهان، درس کنم محققان قرآنی که در طول تاریخ از گذشته تا حالا عمل کردن معمولا این گونه هستن، یعنی به تاریخ قرآن به استناد منابع اسلامی محض، یعنی فقط به منابع اسلامی مراجعه میکنن ببینن که فلان راوی چی گفته، فلان مورخ چی گفته، فلان سیرنویس چی گفته در ارتباط با قرآن، آغاز وحشگری وحی و و دیگر مسائلی که حول و حوش علوم قرآنی به اصطلاح علوم قرآنی مطرحه. از گذشته بود از گذشته بگیری تا قرن 4م 5م 6م الاتقان سیوطی یا مصاحفی که ما در گذشته داشتیم و تا دوران معاصر که درباره تاریخ قرآن نوشتن، عموما هم نوشتن. خب ما در طول همین یه قرن اخیر در ایران هم چند تا تاریخ قرآن داریم دیگه، کتابای خیلی خوب هست. خب غیر از الان کارهای و مقالاتی که جناب خرمشاهی نوشتن و خیلی های دیگه مقاله نوشتن یا مجموع مقالات نوشتن، ولی ابو عبدالله زنجانی رو داریم در چندین دهه پیش
عرض کنم کتاب تاریخ و قرآن داره، بعدها تاریخ و قرآن نجفی رو داریم، سید محمد باقر نجفی رو داریم، تاریخ و قرآن رامیا رو داریم. خب اینا تاریخ و قرآن های خیلی خوبی هستند دیگه، یعنی تاریخ و قرآن های معتبری هستند که در تاریخ قرآن مطلب نوشتن، منتها دیدگاه اینها، مستندات اینها، منابع اینها عمدتاً، اگر نگم حالا ممکنه مواردی هم باشه به یک چیز جدید و یا به پژوهش های جدید غیر مؤمنان یا غیر دروندینی هم ارجاع داده باشن، ولی عمدتاً اینا هستن، اینایی که بنده دیدم این گونه است. این یک نگاهی به تاریخ قرآنه. نوع دیگر، تاریخ قرآن به استناد پژوهش های مدرن غربی است، چیزی که در اون جلسه پیش مورد بحث و گفتگوی دو دوست بزرگوار بود. خب این درست در نقطه مقابل اونه، نقطه مقابل نه از بابی اینکه لزوماً با اون در تعارض باشه، ولی به هر حال از نظر آغاز و پایان با اون متفاوته. اونها صرفاً به منابع اسلامی ارجاع میدن، اینها صرفاً به منابع غیر اسلامی ارجاع میدن، که البته این شکل دوم را هم میتوان به شکل سوم هم تحویل کرد و اونم تاریخ قرآن به استناد هر دو نوع منبع. یعنی اگر این سگانه رو، این طبقه بندی سگانه رو در نظر بگیریم، نگاه اول قرآن به استناد منابع اسلامی محض، نگاه دوم غیر اسلامی محض و نگاه سوم به هر دو. به هر دو دارم میگم، میگه شکل سومه، برای اینکه اون دسته دوم و میتوانند به گروه دیگر هم تحویل بشن، بگن خیلی خوب ما هم پژوهشگرانه نگاه میکنیم، ما هم محققانه نگاه میکنیم، منتها هم به منابع اسلامی ارجاع میدیم، از اونها استفاده میکنیم، هم به منابع غیر اسلامی، یعنی این پژوهشگرانی که حالا امروز معروف شدن به تجدید نظر طلبان یا نمیدونم رادیکالیست ها، شکاکیون، عرض کنم که حالا که من اونها اشاره خواهم کرد. و چون اینو به این دلیل شق سوم را آوردم که در شق دوم بسیاری از این افراد اساسا منابع اسلامی رو قابل اعتنا نمیدونن، اصلا منابع اسلامی رو از هم اول رد میکنن، مثل گروه اناره که من در طول این 7-8 سال در مواجهه با اینا بودم، اصلا کتاب من هم حالا بهش اشاره خواهم کرد در نقد دیدگاه های اینها هست. اینها که اساسا عرض کنم که به تعبیر عامیانه خودمون از بیخ عربن و به اندش رسیدن، حالا شک درباره پیامبر که از قبل وجود داشت، یاد اصالت قرآن، تاریخ قرآن، اعتبار و عیانی بودن قرآن، حتی اینکه پیامبر اینو نوشته، یه نفر نوشته، چند نفر نوشته، قرآن عثمان چگونه بوده، اساسا منابع اسلامی رو که میگن 350 سال بعد از اسلام، بعد از آغاز اسلام نوشته شده، بنابراین اینا با کلی بی اعتبارن، یعنی اول تلاش میکنن اینها رو بی اعتبار اعلان کنن، بعد میرن سراغ داده های مدرن، سکه شناسی، کتیبه شناسی، نسخه شناسی، متن شناسی، ادبی، غیر ادبی و و و و انواع اقسام چیزها استفاده میکنن، بعد درباره قرآن خوب بحثایی میکنن، تشکیک ها و تردیدهایی مطرح میکنن. من شخصا عرض کنم که نه قرآن شناسم، نه نسخه شناسم، نه باستان شناسم، هیچی از این تخصص ها رو ندارم، اما در ارتباط با قرآن من در مسیر کار خودم باش برخورد کردم، چون بخشی از تاریخ اسلام، مخصوصا تاریخ قرن اول اسلام، عرض کنم که مربوط به قرآن میشه دیگه، یعنی یکی از فصلهای بسیار مهم و برجسته شه. من تاکنون در دو موضع و در دو جا به تاریخ قرآن برگشتم، یکی وقتی که زندگی عثمان رو مینوشتم، چون من تاکنون در طول این 15 سال پروژه اصلی من که تاریخ تدوین قانون تاریخ قرن اول اسلام بوده، که خوشبختانه تونستم که تا پایان قرن اول ببرم و مجموعه اینا 6 جلد شده، حالا جلد اولش امیدوارم تا چند ماه آینده منتشر بشه، و من در جلد دوم به عثمان که رسیدم، یعنی خلفای راشدینی که نوشتم به عثمان رسیدم، خب طبیعیه که فصل مهم و برجسته زندگی عثمان، خلیفه چهارم مسلمانان یا خلفای راشدین، برمیگردد به سوم، ببخشید به حضرت، خیلی ممنون آقای کمالی اشاره فرمودید، چهارم امام علی بن ابی طالب، خلیفه سوم از خلفای راشدین، فصل مهم زندگی عثمان که شاید اصلا نام عثمان را هم بر مثلا موندگار کرده، در مرحله اول مسئله قرآن عثمانیه و تدوین قرآن که محل بحثه، چه اون کسانی را که محققان دیندار هستن در این باره بحث کردن، چه اونایی هم که غیر دیندارن و به هر حال اصلا از بیخ همه چیز میذارن کنار، به هر حال اونها هم به قرآن عثمان توجه دارن. البته غیر از این مسئله دومی هم که در زندگی عثمان هست، شورش های عثمان هست، قتل عثمان هست،
سیاست های عثمان هست که اونا خب در مثلا مرحله دیگه است. من یکی در اونجا نوشتم و در گذشته هم این فصل ابتدایی نوشته به صورت نوشته ابتدایی 5-6 سال پیش در جلد دوم کتاب جستارهای من منتشر شده که بعد این توسعه پیدا کرده، تکامل پیدا کرده، که در اونجا صرفا همین منابع اسلامی رو مورد استفاده قرار دادم. البته صرفا نه، در اونجا هم بخشی از این مثلا قرآن پژوهان جدید مدرن غربی که حرفایی زدن صحبتایی کردن از اونها هم استفاده کردم. در اونجا از میان مثلا محققان جدید غربی که استفاده کردم، شاید بگم که بیش از همه از نورتکه استفاده کردم، از ترجمه عربی کتاب تاریخ قرآن نورتکه استفاده کردم که البته ظاهرا دو جلد مال خودشه، جلد سوم رو شاگردانش دیگران برای بعدنش اضافه کردن. فکر میکنم جلد دوم هست که بیشتر از همه به مسئله تاریخ و قرآن پرداخته و نظر نولتکه رو در اونجا مورد نظر قرار داده. خب نولتکه مال 150 سال پیشه و در این آغاز شکرائی و تردیدها درباره تاریخ و قرآن و اسلام این حرفا بوده و دیدگاهش هم تقریبا استفادهش هم از همین منابع اسلامی دیگه. نولتکه رو خب دوستان به هر حال میشناسن. ولی غیر از اون در به اصطلاح جای دیگری که من برخورد کردم به تاریخ قرآن و روش حساس شدم و یه خورده کار کردم، یه خورده مطالعه کردم، آشنایی من با گروه اناره بود. من قبل از آنی که بیام خارج از کشور فکر میکردم که خب درباره پیامبران، مخصوصا همین حتی پیامبران توحیدی ابراهیمی مثل حضرت موسی، حضرت ابراهیم، حضرت عیسی، بعد پیامبر اسلام، خب من فکر میکردم درباره اونها شک، یعنی وجود تاریخیشون شک و تردیدایی است. من خب در ایرانم بعضی از کتابها و مقالات رو خونده بودم، برای اینکه خب فاصله زمانیمون با هم زیاده، ولی برای من یقین بود که درباره واقعیت تاریخی حضرت پیامبر اسلام هیچ شک و تردیدی وجود نداره. ولی بعد اومدم اینجا یواشاش متوجه شدم که نه، درباره واقعیت تاریخی پیامبر، یعنی اینکه پیامبری به نام محمد بن عبدالله وجود داشته، درباره او هم شک و تردیدایی وجود داره. ولی واشاش دیگه آشنا شدم با این آثار گروه اناره، عرض کنم که و مرتب کتاباشون، بعضی از کتاباشون رو دوبار خوندم، سه بار خوندم، ببینم که اصولا واقعا چی میگن، حرفشون چیه و استدلالاشون چیه. هرچه که بیشتر خوندم به این نتیجه رسیدم که نه، حرفاشون قابل قبول نیست و دارای تناقضهای بنیادین هست، اشکالات و ایرادهای بنیادین داره. و اینها سبب شد که من به اصطلاح در 6-7 سال پیش دو تا مقاله در این زمینه بنویسم تحت عنوان محمد و جانشینانش در حدیث دیگران که در جلد دوم جستارهای من منتشر شد. ولی خب بعد اون رو توسعه دادم عملا شد، تبدیل شد به یک کتاب و این کتاب در حدود 2-3 ماه قبل تحت همین عنوان منتشر شده، بیش از 300 صفحه، که صفحه به اصطلاح فصل چهارم این کتاب رو من اختصاص دادم به تاریخ قرآن. و همونجوری گفتم، من قرآن شناس یا نمیدونم پژوهشگر علوم قرآنی یا تاریخ قرآن نیستم، ولی در اینجا هم به منابع خود این اناره ای ها من به اصطلاح مراجعه کردم، از نوشته های خود اینها به اصطلاح نکاتی رو استنباط کردم که تناقض داشت با اصل ادعاشون، و هم از مقالات دیگه منابع قرآن شناسان دیگر، عمدتاً هم همین غربی ها، استفاده کردم و به هر حال در نهایت به این نتیجه رسیدم که هم منابع اسلامی قابل اعتماد ترن، همون گونه که در اون جلسه پیش هم گفته شد، و هم واقعیت امر این است که قرآن، البته درباره خود قرآن میدونید که نسخه شناسیش، قرائاتش، نمیدونم تدوینش و اینکه مؤلفش کیه، یه نفره، دو نفره، چیه، و ده ها مسئله موضوع در حولوش قرآن مطرحه که اون دفعه هم اون دو بزرگوار به هر کدام تو بیه بخشی پرداختن. ولی من اینجا درباره فقط یک سوال پاسخ دادم و اون این که آیا قرآن در قرن اول وجود داشته یا نه. چون اینا وقتی که وجود تاریخی پیامبر اسلام رو نفی میکنن، وجود خلفا رو نفی میکنن، وجود صحابه رو نفی میکنن، حتی وجود علی بن ابی طالب، یکی از این آقایون به نام ریموند دوکوین کتابی نوشته ستایش علی و در ارتباط با علی بن ابی طالب، و مدعی شده که اصلا علی بن ابی طالب یک شخصیت افسانه‌ایه و یک چیزی شبیه اون چیزی که آقای امیر معزی مطرح میکنه. یعنی آقای امیر معزی هم یک تصویری از حضرت علی ارائه میده که یک شخصیت بیشتر از اسطوره‌ای و افسانه‌ای می شود، کاری که بعدها قلات شیعه کردن.
ولی در هر صورت من وقتی که به اینها برخورد کردم و استفاده این منابع دیگه به این نتیجه رسیدم که قرآن، یعنی تقریبا، البته تو کار علم هیچ وقت حرف آخر نمیشه زد، تو تحقیق هیچ وقت نمیتونه بگه که من دیگه به آخرش رسیدم، بعد از این دیگه هیچی نیست. ولی بر حسب منابعی که من دیدم، ادعای بزرگی هم نمی کنم میگم در تمام منابع این چنین بوده یا همه همین رو گفتن، نه قطعا من خیلی از کتابا رو ندیدم، خیلی از مطالب رو نخوندم و طبیعیه که اطلاعات من محدوده، ولی در حد منابعی که من دیدم، اطلاعاتی که پیدا کردم، به این نتیجه رسیدم که در حد اطمینان بخش میتوان به این واقعیت اذعان پیدا کرد که قرآن در قرن اول، نیمه اول و به خصوص نیمه دوم قرن اول وجود تاریخی داشته، واقعیت داشته و یعنی در واقع مؤید همون منابع اسلامی است که ما از قرن دوم، سوم، چهارم، پنجم داشتیم. مصاحف نوشتن، قرآن شناسی نوشتن، علوم قرآنی نوشتن، تاریخ قرآن نوشتن، تقریبا به طور کلی مؤید واقعیت تاریخی اونه. خب اینجاست که من میخوام از بقیه وقتم استفاده کنم، از متن استفاده کنم، برای خاطر به همون دلیلی که گفتم حافظم یاری نمیکنه که بخوام اینا رو با دقت بگم، بنابراین من از متن استفاده کنم، هرچند اون مقاله فصل چهارم کتاب من که البته امیدوارم اینجا خودمون رو یعنی پیشنهاد میکنیم، اگر یه وقت دوستان صلاح دونستن، بنده آمادگی دارم که در ارتباط با معرفی همین مجموعه مطالب کتاب من، به خصوص اون بخشایی که مربوط به کتیبه شناسی هست و سکه شناسی هست و نشون میده که پیامبر اسلام هم در قرن اول واقعیت تاریخی داشته، یه گزارشی خدمت دوستان میتونم بدم. اون کتاب رو خب احتمالاً بسیاری ندیدن، ولی این فصل چهارمی که الان خدمتتون ارائه میدم چون جداگانه به صورت مقاله منتشر شده، به احتمال زیاد دوستان خوندن و ممکن هم هست که نخونده باشن، ولی به هر حال من گریزی نمیبینم از اینکه از متن استفاده کنم که به اصطلاح مطالب دقیقتری گفته باشم. از موضوعات مهم وجود و یا عدم وجود متنی به نام قرآن در اسلام آغازین، یعنی از زمان نبی اسلام تا اواخر سده نخست است. از ادله منکران وجود تاریخی محمد و دیگر رجال نیمه نخست و حتی منکران وجود تاریخی تیره و تبار امویان، چون این گروه اناره اساسا امویان رو به معنی شکلی که ما میشناسیم، منابع اسلام میشناسن، منکرن و در نهایت میگن که اینها هم یک تیره ای از عباسیان بودن. عدم وجود قرآن در این دوره است. این منکران البته در پی طرح چنین نظریه‌ای و در جهت موجه سازی آن درباره قرآن و زمان تنظیم و نگارش آن داستان سرایی بسیار کرده و گاه تحلیل ها و تفسیر های شگفت ارائه دادن که در آثارشون قابل دسترسی است. هرچند این دلیل سلبی است و نه ایجابی، و حتی اگر قرآنی مکتوب و مدون از قرن نخست نیست در دست نبود، باز نمیتوان نتیجه گرفت که هرگز نبوده، چون یکی از حرفایی که اینا میزنن اصولا منطقی نیست و میگن که خیلی خوب نیست، ما مثلا گشته ایمو یافت می نشود ما. بعد از این نتیجه قطعی میگیرن با وجود اینکه خب مدعی کار علمی هستند و تحقیقی هستند و پژوهشی هستند و نتیجه میگیرن که پس وجود نداشته. من میخوام بگم لازم منطقی بگم، حداقل پاسخی که به اینا میشه داد اینه که خیلی خوب شما بفرمایید که حد اکثر چیزی که میتونید بفرمایید این است که ما جسته ایم یافت نشده است، اما این که فردا یافت نمیشود، اما این که هیچ وقتی وجود نداشته و نخواهد داشت، بعد از این هم ما از اون آگاه نخواهیم شد، این از کجا چنین نتیجه ای نمیتونید بگیرید. اما اینا من میبینم که خیلی قاطع و بر اساس یه سری فاکت ها و نمونه هایی که مطرح میکنن، بعد به نظر من نتیجه نادرستی ازش میگیرن، نتیجه قطعی غیر علمی. اینا دیگه بحث های علمی نیست بگه به نظر من، یا در بهترین حالت میتونیم بحث های شبه علمیه. اما خوشبختانه امروز به قدر کفایت اسنادی وجود دارد که وجود حداقل پاره های از قرآن موجود در سده اول را ثابت میکند. به گزارش موسکی که مثلا مربوط به مقاله آقای کریمینی هست، تا اواخر سده 19 هم اسلام شناسان غربی عموما روایات اسلامی مربوط به جمع و تدوین قرآن را پذیرفته بودند و تئودور نولتکه آلمانی در اواسط سده 19 هم نیز بر همین اساس قرآنش را نوشت، تاریخ قرآنش را نوشت. اما چند دهه بعد در این روش تردیدهای پدید آمد. شاید بتوان گفت نخستین کسی که در این تردید انگاری نقش داشت بولتهر مجاری بود
که در کتاب مطالعات اسلامیش روایات رایج اسلامی را به چالش کشید و مدعی شد که به طور کلی نمیتوان به این روایات اعتماد کرد. این تشکیک ها در چاپ های انتقادی بعدی تاریخ قرآن نولکه باستا پیدا کرد. بدین ترتیب گزارش های سنتی تدوین قرآن در آغاز به شدت مورد تردید قرار گرفت. در قرن بیستم این روند هم ادامه پیدا کرد. این پژوهشگر قرآنی معاصر غربی طیفی از دیدگاه‌ها و نظریات انتقادی غربیان معاصر در باب تاریخ جمع و تدوین قرآن را مورد بحث و نقادی قرار داده و در نهایت چنین جمع‌بندی می‌کند. این نقل قول مستقیمه. چهار محقق اصلی که در قرن بیستم این مسئله را مورد پژوهش قرار دادند، چهار دیدگاه کاملاً متفاوت درباره جمع قرآن ابراز داشتند. اینم توجه داشته باشیم، چون ما میگیم این به اصطلاح تجدید نظر طلبان یا شکاکان یا اسلام شناسان یا قرآن پژوهان رادیکال، که اینها یه دیدگاه ندارن، هر کدوم یه دیدگاه خاص دارن. بعضیا دیدگاهی داشتن و در یک مرحله مثلا اصلا واقعیت تاریخی قرآن رو منکر شدن، ولی بعداً تجدید نظر کردن، بعداً از نظر خودشون برگشتن. و آقای دوستان همه، مخصوصا آقای کمالی که متخصص این کار هست و منم در این کار خودم و مطالعات خودم بسیار است، هم از راهنمایی‌هایشون استفاده کردم و هم از منابعی که معرفی کردن استفاده کردن، بهتر از من میدونن و میتونن در جای خودشون هم توضیح بدن که بیشتر استفاده کنیم. خب گفته چهار دیدگاه رو مطرح کردن. شوالی جمع قرآن را به دوران عثمان، مینگانا به دوره خلافت عبدالملک مروان در پایان قرن نخست هجری، ونزبرو اون را به آغاز قرن سوم و بیرتون اون را به زمان پیامبر نسبت میدهد. نقل قول مستقیم بسته میشود. به گفته این نویسنده، در عین حال شوالی معتقد بوده که متن قرآن چیزی جز وحی بر محمد نیست. اما خود موسکی پس از واکاوی و بررسی انتقادی دیدگاه‌های مختلف در باب زمان تدوین قرآن، خود به این نتیجه میرسد که دیگه از اینجا نقل قول مستقیمه، خود به این نتیجه میرسد که میتوان نتیجه گرفت که اخبار مربوط به جمع نخست به جمع قرآن نخست به دستور ابوبکر و نیز تدویر رسمی مصحف به دستور عثمان پیشتر در اواخر قرن نخست هجری متداول بوده و زهری تو گیومه نخستین راوی خبر تدویر مصحف احتمالاً برخی از این اخبار را از افرادی که در اسانید خود به اونها اشاره کرده دریافت کرده است. این نقل قول پایان نقل قول مستقیم. بیفزایم این محقق پس از بررسی های ادله تاریخ نگاران قرآن در مغرب زمین میگوید در مجموع، دیگه نقل قول خودشونه، در مجموع دلائل و اسانید مسلمانان در تاریخ گذاری های تدوین و جمع قرآن قابل قبولتر و معتبرتر است. که این رو از مقاله تدوین قرآن بازنگری در دیدگاه های غربی در پرتو به تحولات جدید روش شناختی، ترجمه مرتضی کریمی‌نیا، نشریه هفت آسمان، شماره فلان دیگه، حالا منابعش نقل نمی کنم. این نقل قول به اصطلاح از مقاله آقای کریمی نیاست. استاد اشکبری ببخشید 40 دقیقه وقتتون گذشته. چشم، من دیگه نمیدونم 5 دقیقه یا 10 دقیقه اگر بتونم تا به جایی برسم، حالا تمام که نمیشه، ولی به هر حال در یه حدی که هر وقتی هست آقای کریمی، آقای کمالی نیا کات بدید بنده تمامش میکنم. با این حال در چند سال اخیر پاره های از قرآن در اروپا بازشناسی و منتشر شده است که قدمت قرآن و یا جمع و تدوین اون را به همون زمان آغازین، یعنی عصر نبوی و یا روزگار عثمان میرساند. یکی قرآن توبینگن در آلمان است که خبر اون در اواخر در آذر سال 1393 منتشر شد و دیگری قرآن بیرمنگام که در تیر ماه 1394 اعلان شد. خب حالا من اینجا یه توضیحاتی راجع به قرآن، این دو تا قرآن توبینگن و به اصطلاح بیرمنگام دادم که دیگه از اینها میگذرم و میرسم به که همین راجع به مثلا قرآن بیرمنگام و اینها. بعد میگه که این نسخه خطی یافت شده از قرآن شامل بخش‌هایی از سوره 18 تا 20 قرآن است و به خط حجازی شیوه رایج کتابت در اون زمان نوشته شده است. این اوراق بخشی از مجموعه مینگانا از اسناد خاورمیانه در کتابخانه دانشگاه بیرمنگام است که در دهه 1920. حالا اون توضیحات راجع به بیرمنگام و توبینگن رو یه حذف کردم. این قرآن ها به رغم اینکه ربط مستقیمی با مصحف عثمانی ندارد، از یک سو دعوی سوریانی بودن قرآن و عدم ارتباط این متن ادعای مذهبی کهن با اسلام را افشا می کند
و از سوی دیگر نشان می‌دهد که قرآن در زمان نبی اسلام و حداقل در عصر خلفای راشدین تنظیم شده و یا بوده است. اینجا اشاره کردم به این که این یه ایده، حالا این مثل لوکسمبورگ و دیگران خیلی ها جلوتر از گروه ایناره هم مدعی شده بودن که قرآن اساسا یه چیزی نبوده مربوط به مسلمان ها، چون اصلا دینی به نام اسلام وجود نداشته، محمدی وجود نداشته، و این متن قرآن متن مذهبی یک فرقه مسیحی سوریانی بوده که بعد از قرن دوم به بعد که اسلام جعل میشه، مسلمانان برای اینکه این مثل کتاب مقدسی داشته باشن، اون متن که از جمله به روایات مسلمانان نزدیکتر بوده، اون رو مورد به اصطلاح توجه قرار دادن و به عنوان متن خودشون، که میخوام بگم نه، اینطوری نیست. سند دیگر قرآن، قرآن مشهور به قرآن صنعا است که این قرآن به صورت پراکنده بوده، و باز هم اینجا من دیگه درباره قرآن صنعا صحبت نمی کنم، برای اینکه در این باره دوستان در جلسه پیشم در این باره صحبت کردن، برای اینکه بتونیم خلاصه این رو بگم دیگه از قرآن صنعا میگذرم، که اونم مهمه، همه اینا جزء اسناد مربوط به قرن اوله. با توجه به این ملاحظات و تحقیقات پرشمار دیگر به وسیله پژوهشگران تاریخ قرآن در غرب، میتوان با اطمینان گفت که دعوی تنظیم و تدوین قرآن در قرون بعدی و حتی گزافتر این که قرآن یک خوانش سوریانی از یک فرقه مسیحی است و هیچ ربطی به محمد و اسلام ندارد، به کلی بی‌وجه و غیر قابل اعتناست. حتی یوحنا دمشقی، یکی از واقعا مطالب بسیار مهمی که شاید خیلی مورد توجه واقع نشده، گزارش های یوحنا دمشقی که من یه فصلی در این کتاب به اون اختصاص دادم، به رغم نقدهایش بر اسلام و قرآن، با آیات و مضامین منطبق با قرآن مسلمانان، قرآن قرن نخست تا کنون، تصریح می کند اگر این قرآن خوانش سوریانی از یک فرقه مسیحی بوده، چه ارتباطی با مسلمانان در نیمه دوم قرن نخست و اوایل قرن در نیمه دوم قرن نخست و اوایل قرن دوم هجری داشته، که در همین دوران است که یوحنا دمشقی زندگی هست، درباره قرآن صحبت میکنه، از آیات قرآن استفاده میکنه، از کنم البته با دیدی انتقادی به اسلام نگاه میکنه، ولی راجع به قرآن صحبت میکنه. اگر این خوانش بله، اولیک هم که یکی از همین بزرگان به اصطلاح این گروه هست، همین گروه ایناره هست، در کتاب از بغداد به مرو مدعی است که قرآن متنی وابسته به یک فرقه مسیحی سوریانی بوده و بعد در جنبش قرآنی فلان. افزون بر اونها اسناد و شواهد پرشماری وجود دارد که قرآن در قرن هفتم میلادی وجود داشته، و یکی از این شواهد استناد به برخی از آیات قرآن به طور مشخص است که در گزارش‌های یوحنا دمشقی و دیگران می‌بینیم که غیر از این که حالا پاره‌های از قرآن وجود داره، تاریخ قرآن، باستان‌شناسی قرآن نشون میده، و در نوشته‌های دیگران مثلا مسیحی‌ها، رهبران دینی مسیحی و دیگران با آیات قرآن استناد می‌کنن، خب پس معلوم میشه که قرآن وجود داشته که به اون ارجاع دادن دیگه. ضمناً فرانسوا دروش در کتاب خود قرآن‌های عصر نبوی، مقدمه در باب کهن‌ترین مصاحف، ترجمه مرتضی کریمی‌نیا و آلا وحیدنیا، اطلاعات مهم و مفیدی درباره قرآن موجود در کتابخانه‌های مختلف جهان در قرن اول و دوم هجری ارائه داده است. این کتاب رو من اگر دوستان ندیدن یا نخوندن و بهش مراجعه نکردن، من مصرانه میخوام که این کتاب رو ببینن که درباره قرآن‌های عصر نبوی، یکی از آخرین کتاب هاست و آقای کریمی‌نیا این کتاب رو ترجمه کرده و به نظرم مهمه. من خیلی در این کار خودم خیلی از این کتاب استفاده کردم. و ایشون میگه که با اینکه ظاهرا از مصحف عثمانی چیزی باقی نمونده، که بعد البته ایشون تاریخچه کتاب عثمانی را اعلان میکنه، اما وفق تحقیقات قرآن پژوهان از جمله دروش، نسخه های غالبا ناقص و یا برگه های جدا افتاده از مصاحف قرن نخست در جاهای مختلف موجودند، که من دیگه در اینجا از کتاب دروش دیگه استفاده نمیکنم، خیلی از متن ایشون استفاده کردم، چه باستان شناسی کردن، نمیدونم از کربن 14 استفاده کردن، ایشان 46 پاره قرآن رو در کتابش عکسش هم آورده، درباره اینها هم نوشته، و همه اینها مربوط به قرآن عصر امویه، یعنی قرن اول و شاید حداکثر اوایل قرن دوم. این محقق اشاره میکنه، چون درباره قرآن مربوط به زمان حجاج هم زیاد صحبت شده، این محقق اشاره میکنه که در زمان حجاج ابن یوسف ثقفی نیز قرآن جامع و تکامل یافته از جهات مختلف فراهم آمده بود. به گفته او، نقل قول مستقیمه، همچنان که عمر همدان نشون داده است، بین سالهای 84 تا 85 هجری برنامه تحت نظاره حجاج در جهت فراهم آوردن مصحف تکامل یافته برای جامعه اسلامی آغاز شد.
بر اساس منابع قواعد املا اصلاح شده. ببینید اون قرآنی که در اونچه که دروش میگه ها، اونچه که در زمان عبدالملک مروان اتفاق افتاده قرآن تازه ای نبوده، یک به اصطلاح ویرایش تازه، یک تغییراتی درش بوده به لحاظ فرمی و شکلی و ویرایشی. بر اساس منابع قواعد املا اصلاح شده، نقطه گذاری یا اعجام و یا رسم الخط که هیچ نشانه ای نداشت اضافه شد، اجزای قرآن رو شماره دار شد و در آخر نسخه ها را به چندین شهر بزرگ از امپراتوری فرستادن. البته ایشون خودش میگه که البته دروش می افزاید که ظاهرا این اطلاعات را باید با نگاهی نقادانه پذیرفت، زیرا نقطه یا اعجام قدیمتر از این تاریخ نیز مورد استفاده بوده است. این نکته که خیلی ها توجه نمی کنن. کسانی که از همه قرآن شناسان سنتی ما که مثل آقای رامیار و نواجتی و اینها که نوشتن منابع اسلامی، میگن قرآن مثلا تو قرن اول عربی اعجام نداشته، نقطه نداشته، امثال این حرفا. خب حالا اسناد و کتیبه شناسی باستان شناسی نشون میده که در همون قرن اول عربی، خط عربی از جمله قرآن حداقل بخشی از اینها یا در مواردی از اینها نقطه وجود داشته، اعجام وجود داشته. اینجور نبوده که امروز کتیبه ها این رو نشون میده. بله، به هر حال دیگه اینا رو من نمیخونم، فقط این نکته آخر رو اشاره بکنم، عرض کنم که دروش در فصل پایانی نتیجه‌گیری کتاب چنین اظهار نظر می‌کند: این شواهد هنگامی که در کنار گزارش‌های موجود در سنت اسلامی، این نکته خیلی مهمه، در خصوص کتابت قرآن قرار می‌گیرند، به طور قاطع اصالت یا اصالت و درستی اونها رو تایید می‌کنند، به ویژه در مواردی چون مصحف پاریس پتربورگ که متنی هماهنگ با نسخه‌های رسمی کتابت شده است. یعنی دروش که یکی از به اصطلاح قرآن‌شناسان متأخر هست، ایشون هم چنین اظهار نظر میکنه. افسون بر اونها خانم، اینم بگم، اینم که البته دیگه من مدیون آقای کمالی هستم، افسون بر اون خانم رزان قسطان همدون در کتاب المخطوطات القرآنیه فی صنعا من القرن الاول الهجری که در صنعا سال 2004 منتشر شده، درباره مصاحف صنعا تحقیق و تحقیق جالب و مفیدی عرضه کرده است. او در این رساله که رساله کارشناسی ارشد او در دانشگاه یمن است، درباره لغت عرب و کتابت قرآن و انواع خطوط کتاب و رسم الخط قرآن و انواع قرائات بحث کرده و در هر موردی اختلافهای املایی را مشخص کرده است. این مقارنه و مقایسه در 163 مورد انجام شده است. دروش نیز در فصل دوم کتاب خود شرح مبسوط و کارشناسی از قرآنهای صنعا آورده که ضمناً خانم غسان یکی از منابع حنا اسکندر است. نکته ای آخر اینه که دوست دارم، حالا امشب دوست داشتم که آقای کریمی‌نیا اینا هم بودن، راجع به این کتاب آقای حنا اسکندر به اصطلاح اظهار نظر بکنن. حالا آقای کمالی میتونن که این به این به اصطلاح سوال پاسخ بدن. قابل ذکر است که حنا اسکندر که یکی از کشیشای العب حنا اسکندر، کتابی داره به نام به اصطلاح القرآن النبیه و ترحب، قابل ذکر است که حنا اسکندر نیز برخی قرآن‌های دو قرن نخست هجری و موجود در کتابخانه‌ها و موزه‌های مختلف جهان را معرفی کرده و تصویر اونها را نیز در کتاب خودش آورده. البته ایشان ادعا دارد که در فواصل آیات این قرآن‌ها علامت صلیب دیده می‌شود. عکس اینا را بعضی آورده. از اونجا که این تصاویر در فهرست معرفی فرانسه و دروش دیده نمی‌شوند و حتی او اشارت نیز به وجود صلیب در مصاحف قرآن نمی کند، داوری در این باب دشوار است. غسان همدون نیز 163 تصویر از برگه‌های قرآنی را آورده، ولی در آنها نیز صلیب در فواصل آیات دیده نمی شود. در حال راستازمایی مدعای اسکندر محتاج تحقیق مستقل کارشناسان است. امیدوارم روشن شده باشه که منظور من از این نکته، تذکر و نکته چی بوده، که آیا واقعا در نسخه های دیگه جای دیگه فواصل آیات به اصطلاح علامت صلیب بوده. البته ایشون تلاش میکنه که بگه که پیغمبر مسیحی بوده، مسلمانای اول مسیحی بودن یا گرایش مسیحی داشتن، اصلا عنوان کتابش هم همینه دیگه. حالا من کار به اصل ادعاش ندارم، برید این نسخه هایی از قرآن رو که آورده و فواصل آیات رو با علامت صلیب مشخص کرده. بعضی جاها آدم وقت نگاه میکنه صلیب کم و بیش قابل تشخیصه، ولی بعضی جا اصلا قابل تشخیص نیست. و این در نسخه های دیگری که لاغر در کتاب های دیگری که من دیدم، عکس و تصویر این قرآن های قرن اول دوم من دیدم، چنین چیزی دیده نشده. و ایشان البته منابعش آورده، منتها من به اون منابع دسترسی نداشتم.
من خیلی شرمندم که واقعا بیش از کوپونم صحبت کردم، ولی به هر حال خوشحالم که تونستم که یک کلیاتی رو از اون چه که مثلا یادداشت کرده بودم در یادداشت من بود خدمت دوستان بگم و با پوزش مجدد. جناب استاد یوسفی اشکبری خیلی تشکر میکنم از بیانات جناب عالی. 52 دقیقه فرمایش از تاری بود، امیدوارم که با گفتگو و پرسش و پاسخ قنای این جلسه افسوده بشه، چون همچنان که خودتون هم فرمودید و نظر آقای دکتر کاجی و آقای دکتر سلطانی هم بوده است، مسئله مهمی است، پرسش های فراوانی ایجاد شده است و هست و فراتر از پرسش های احتجاجی جا دارد که به این مباحث پرداخته بشه. جلسه ای که جناب استاد امیر معزی در این گروه تشریف آوردن پرسش های زیادی برانگیخت و دامنش به ایران هم رسید و آقای استاد رسول جعفریان مطلبی نوشتن و از اعضای این گروه هم جناب آقای دکتر مصطفی محسنیان که الان مطالب رو خواهند فرمود در این باره صاحب نکته هایی هستن که میشنویم. جناب آقای محسنیان بفرمایید. آقای دکتر محسنیان. بله سلام عرض میکنم خدمت دوستان، تشکر از آقای دکتر کمالی و دوستان دیگه که امکان این جلسه رو فراهم آوردن و همینطور تشکر از استاد محترم جناب آقای یوسفی اشکبری که به هر حال کنم جلسه دومی هست که در این مورد در خدمتشون هستیم و استفاده میکنیم از بیاناتشون. من اون دفعه هم اگه خاطرشون باشه همین بحث مطرح شد و من یه نکته رو مطرح کردم، یه مقدار میخوام ادامه همون سوال رو مطرح بکنم و اون هم این هست که ما وقتی که به تاریخ نگاه میکنیم عمدتاً با حالا استادان تاریخ در اینجا هستم و منم تاریخ شناس نیستم، عذرخواهی میکنم که اگه اظهار نظر در این مورد میکنم، ولی ما حداقل با دو رویکرد کلام به تاریخ روبرو هستیم که یکی اون تاریخ واقعه نگاری هست که فکر میکنم موضوع بحثی که الان مورد مناقشه هست و بحث خیلی زیادی رو به خودش اشتغال داده در همین دوران اخیر، از این منظر هست که تکیه بر ویژگی‌های ظاهری و حداکثر حضور اجتماعی به هر حال پدیده تاریخی داره، و یکی هم تاریخ از منظر تاریخ تحولی هست، تاریخ تبادلات اساسی و کلان انسانی هست که اونجا خیلی نگاه اتفاقا نگاه واقع بودگی نیست، نگاهش بر واقع بودگی های تاریخی از اون منظر نیست، نگاه اول به هر حال نگاه علمی هست، مبتنی بر فکتیسیتی هست، بر شواهد آرکیولوژیک هست و اینها هست که اینها رو بررسی میکنن و خب در کنار اون یک نتیجه گیری انجام میشه، و نگاه دوم اون نگاه هست. در این نگاه دوم من فکر میکنم اگر مثلا پدیده های دینی رو متون دینی رو بخوایم نگاه بکنیم دیگه خیلی مهم نیست که چه کسی گفته، کجا گفته، کی نوشته، چه کسی گفته، چه کسی شنیده، چه کسی نوشته، اینها در درجه خیلی پایین اهمیت قرار میگیره، بلکه اون سازوکار درونی متن، پیغامی که در درون متن هست، اینه که چه تحولی در مخاطب به وجود آورده، چه تحولی در گفتمانهایی که بوده به وجود آورده، رابطش با اون گفتمانها به چه شکل بوده، اینها این بیشتر موضوع، بیشتر به نظر من تاکید روی این مسئله هستش و من فکر میکنم اینی که اینقدر تاکید روی این نکته شده، یعنی نکته تاریخ واقع نگاری شده در مقابل اون تاریخ تحولی یا بعضی تاریخ قدسی بهش میگن، یا میگم برای تاریخی که با اون خود سوژه‌ای که خود انسان بوده، تحولاتی که در درون تفکر و اندیشه و زیست جهان اون مخاطب به وجود آورده، به حال به نظر میاد که اون به خاطر خود زمینه‌ای که در خود سنت ما وجود داشته، یعنی سنت ما خیلی چون فاقد این مبانی بوده، اتکاش بر صداقت اون پیامش این بوده که یعنی اون صداقت ظاهری بوده، یعنی پیامبر این رو از خدا دریافت کرده، بنابراین این امر صادقی هست و وثوق داره، به همین میزان خب اتکاش بر اون بوده، مخالفت‌هایی هم که با اون شده خواسته اون مبنا رو زیر سوال ببره، که من فکر می‌کنم حداقل با نگاهی که حالا در دوران پسامدرن روی این مسئله هست، حداقل با متون دینی خوانشی که با متون تاریخی صورت می‌گیره که مبتنی حداقل بر سه پایه هست، یکی خب برای ساختار معناشناسی درون متن که سمانتیک هست، یکی خود هرمنوتیک هست که اون افق متن نیست، جهانی که شکل گرفته متن درون مشخص می‌کنه، و یکی هم نگاه پدیدارشناسی هست به خود متن
که این نگاه پدیدارشناسی الان بیشتر سوال من در همین مورد نگاه پدیدارشناسی به این پدیده تاریکی، یعنی از منظر پدیدارشناسی، چون در نگاه پدیدارشناسی وقتی که ما روی کردی که داریم درست برعکس این نگاه واقع بودگی تاریخی در یک فروغ، چون پدیدارشناسی حالا استادان از من خیلی بهتر میدونن حداقل دو تا فروکاست داره که حالا به اون فروکاست به حساب تعالی بخشش یا ترانسدنسش کاری ندارم، ولی فروکاست در فروکاست ایدیوتیک که صورت میگیره یک گریزی از فکتیسیتی است، یعنی یک گریزی برای که ما متن رو درست بتونیم بفهمیم و اون سازوکار درونیش رو درک بکنیم، یک باید از فکتیسیتی، گریز از فکتیسیتی به سمت اون ساختار و صورت و به سمت ضرورت هست، یا به تعبیری ما اصلا از قوانینی که به عنوان قوانین تجربی علمی فکت های تاریخی برای ما ارائه شده ما از اینا گریز میکنیم به سمت اون. 7 دقیقه است که پرسش جناب علی آغاز میخوام، الان 1 دقیقه دیگه، به سمت ضرورت ها سیر میکنیم. بنابراین من سوال من این هست که آیا از این منظر نگاه شده به بحث تاریخ شناسی، آیا از منظر تاریخ قدسی، تاریخ تحولات و بالاخص نگاه پدیدارشناسانه به تاریخ که در دل خودش گریز از اون فکتیسیتی داره، آیا از این منظر نگاه شده و بررسی شده و یا بهتر نیست از این منظر نگاه بکنیم؟ خیلی ممنون، عذرخواهی میکنم که طول کشید. خواهش میکنم. ببینید اینکه بهتر هست یا نیست وابسته به استحسان شماست، انتخاب شماست یا بنده یا هر کسی دیگری. به تاریخ که یه چیز فیکس و جامد و جازمی نیست که در یه گوشه وجود داشته باشه. به هر حال میگن تاریخ، بله، اونچه که واقعا اتفاق افتاده، منتها واقعا اونچه که اتفاق افتاده 1400 سال پیش، 2000 سال پیش، حتی 500 سال پیش، حتی 40 سال پیش در انقلاب ایران، بنده و شما که در اون انقلاب بودیم، خودمون حضور داشتیم، الان من ممکنه یک روایتی از اون انقلاب برای بدم یا از یه حادثه شما یه روایت دیگری، یکی دیگری، همه مونم اونجا حضور داشتیم، همه مونم در انقلاب بودیم. من از یک شهری میگویم، شما از یه شهر دیگری. من از یه تجربه ای میگویم، شما از یه تجربه دیگری. تاریخ قدسی که یک تاریخ درون دینی دیگه، یعنی همون کاری که مسلمان ها میکنن، همون که من در اون شق اول گفتم، یعنی شما مؤمنانه این قرآن رو نگاه میکنید، فقط میخونید، یه بار نه فراتر میرید، مؤمنانه قرآن رو میخونید در فکر فهم و درک و معناشناسی و نمیدونم معنایابی و الهامگیری و حالا با هر معیار و روشناختی استفاده میکنید. ولی یک شکل سومی هم وجود داره و اونش هم پژوهشه، که البته این پژوهش با اون دیگاه دوم مانعت الجمع نیست، یعنی شما میتوانید هم نگاه کاملا مؤمنانه مثلا به قرآن داشته باشید، هم با دیدگاه کاملا پژوهشی برید قرآن رو بررسی بکنید. خیلی خوب، ببینیم دیگران چه گفتن. خب اگر من اون تو اون جلسه هم که صحبت میکنم شما اشاره فرمودید، عرض کنم که معتقد هستم که خیلی، البته بعضی از دوستان میگن امکان ندارد شما هم مؤمن واقعی باشید هم نمیدونم مورخ واقعی باشید. اون دفعه از قول یکی از این بزرگان حوزه که به من گفته بود سالها پیش اشاره کردم که من معتقدم اینجوری نیست. من میتوانم هم مؤمن واقعی باشم هم محقق واقعی باشم، منتها فقط یک نکته ظریف اینجا وجود داره و اونم این است که اگر من در کار تحقیقی پژوهشیم، چون پژوهشی دیگر به تاریخ مقدس و غیر مقدس و خدا گفته، پیغمبر گفته، امام گفته، اینها دیگه ملاک نیست، منظور مراد به اصطلاح مستنداتشون مستندات واقعی، فکت‌های تاریخی است، اونایی که به اصطلاح علمی به این معنی که قابل راست آزمایی است. فرض کن همین گروه که من بارها به اینا انتقاد کردم، میگن آقا این سکه این مثلا وجود دارد فلان، میگم خیلی خوب، این سکه وجود دارد، اون سکه هم وجود داره، نقضش هم وجود داره، یا اون سکه شما اینجوری تفسیر کردید اینجوری نیست، بنابراین قابل راستی آزماییه. اگر نکته ظریف اینه که اگر من محقق درباره تاریخ قرآن دارم بحث میکنم، صحبت میکنم، میتونم مؤمن باشم و کار تحقیقی هم بکنم، اما با این شرط، یک شرط کوچولو، یا یه کوچولو هم نیست، خیلی مهمه، و اونم اینه که من اگر در پژوهش‌های تاریخی خودم، چون پژوهش‌های تاریخ زبان خاص خودشو داره دیگه اونجا خدا گفت پیغمبر ان الله لحافظون، مثلا درباره تحریف قرآنی که اون دفعه هم صحبت بود، میگم قرآن تحریف شده یا نشده، خب میاد آیه قرآن میخونه که خداوند گفته من حافظ اون هستم، مصطفی را گفت نمیدونم الطاف حق گر بمیری تو نمیرد این سبق، و و یعنی از مولوی میاریم، از قرآن میاریم، حدیث میاریم، پس این قرآن نمیتونه تغییر کرده باشه. این برای هیچ محققی، یعنی محقق به معنی محقق متعارف امروزی من، ما اونم با این به اصطلاح
رادیکالایی که امروز داریم بحث میکنن، اونا اصلا به این ارجاع نمیدن. اون که میگه خب مصادره به مطلوبه، داده های تاریخی چی میگه، مستندات چی میگه، سکه شناسی چی میگه، کتیب شناسی چی میگه، نسخه شناسی چی میگه، زبان شناسی چی میگه و و و. خب بر این اساس میگه من به این نتیجه رسیدم. حالا اگر من به تعارض رسیدم واقعا به طور جدی که این تعارض امتناع به اصطلاح اجتماعشان را نشاید، باید تکلیف خودم رو مشخص بکنم. اگر واقعا با بنیان دینی من، با مبانی دینی من در تعارض بود، یا باید به نفع دین بیام کنار، بگم خیلی خب حالا علم هست این رو گفته ولی به این دلیل من اونو ترجیح میدم، کاری که مرحوم مهندس بازرگان میکرد. مرحوم مهندس بازرگان سعی میکرد که همه چیز با علم امروز و علم ترمودینامیک و داده های آماری و منحنی های فلان و فلان اصلا ثابت بکنه، سیر تحول قرآن نشون بده. اما در نهایت میگفت اگر اون میگفت خب بین علم و دین تعارض نیست، ولی اگر هم تعارض بشود من جانب دین رو میگیرم. برای چه؟ برای اینکه اعتبار و وساقت کلام خداوند برای من مهمتره، اون برای من اولویت داره. این همون نکته است که شما میگید، یعنی همون دیدگاهی است که شما میگید. اما ممکنه یه نفر بگوید که نه، من اگر واقعا به این نتیجه رسیدم که این قرآن نمیتواند قابل استناد وساقت تاریخیش از نظر من قابل اثبات نیست یا قابل قبول نیست، من علم را میگیرم. کاری که اخیرا آقای یالا مثال آقای دوستمون آقای مشتری شبستری کرد که به نظر من خیلی کار نادرستی بود، از نظر منطقی دارم میگم نادرست بود، نه از باب اینکه حالا با ایمان سازگار است سازگار نیست. در هر صورت این دیگه وابسته به انتخاب خودمونه و باید ببینیم که از چه منظری به تاریخ نگاه میکنیم و این دوتا به نظر من مانعت الجمع نیست. همون جوری که بنده مثلا فرض بفرمایید در طول این 10 سال که در این زمینه کار کردم، واقعا به طور جدی منصفانه بین خودم و وجدان خودم و خدای خودم گفتم ببینیم اینا چی میگن، حرفشون قابل قبوله. خوشبختانه این میتونم بگم که نه، هرچی بیشتر مطالعه کردم به سستی حرفشون، به تناقضهاشون بیشتر پی بردم و در نهایت دیدم که نه، همین محققان غربی هم، چون آخه بعضی از این افراد همجور یه جمله یه کلمه، چون مثل اینکه این غربی ها یا فلان نماینده یا فلان سخنگو فلان نویسنده چیزی گفت دیگه تمامه، مثل اینکه ما مذهبی ها یه چیزی داریم، تعبیری داریم، قال صادق قال الباقع تمام شد، قال الله تبارک و تعالی دیگه حل تمام فصل خطابه. بعضی ها هم به این حرف های مدرنیست ها و این تجدیدیت به همین شکل نگاه میکنن و بعد هم گاهی هم یخه ما رو میگیرن، خب فلان کس فلان چیزی نوشته شما چرا جوابش نمیدید؟ مگر من مسئولم که جواب هر کسی هرچی گفت من جوابش بدم؟ من اگر حرف درست حسابی دیدم یا جدی دیدم، بله باید اونم توجه بکنم. در اصل میخوام بگم که حرف شما درسته، منتها از چه منظری به قضیه میشه نگاه کرد. اگر زبان علم رو، راستی آزمایی علمی و فکت های علمی رو در نظر میگیرید، شما باید با مخاطبتون بتونید با همین منطق صحبت کنید، نه از منطق تاریخ قدسی یا تاریخ معنوی یا خدا گفته یا پیغمبر گفته، ولی چون پیغمبر راستگو است صحیح گفته. من همینجا ببخشید خیلی عذر میخوام، این وقت دیگران گرفته میشه. منطق ایمانی که شما میگید یعنی این، توی داستان حاتب بن ابی برتهه که مربوط به شأن نزول آیات اوائل سوره، عرض کنم که یکی از سورهایی که یادم رفت آمده، اونجا پیغمبر اسلام گفت که جون سران قریش به اصطلاح گفته بودن که بیا به یکی از به زن اون شخص که در مکه مونده بود فشار آوردن که تو از شوهرت بخوا که اخبار درونی محمد رو از مدینه برام بگو. اون بیچاره تحت تاثیر روابط عاطفی قرار گرفت و برای به اصطلاح شوهرش نوشت و شوهرش هم یه مدتی با خوش کلنجار که این کارو بکنم یا نکنم، سرانجام برداشت یک نامه نوشت برای زنش، جاسوسی کرد. در واقع پیامبر آمده که پیامبر خبردار شد، از طریق وحی بهش خبر دادن، پیغمبرم علی و زبیر فرستاد که برید این زن رو در بین راه پیدا بکنید و این نامه رو ازش بگیرید. این دو نفرم آمدن بین راه این زن رو پیدا کردن، خب دیدن همه این نشانه ها درسته، آمدن گفتن که این نامه رو به ما بده و زن شروع کرد گریه کردن و آه و زاره و نالی و اون قاصده که این داشت میبرد. و سرانجام زبیر در واقع دچار رأفت شد و گفت که رو کرد به علی، گفت که این کارو نه، این زن خب بیچاره دروغ این داره همه ناله میکنه و زاری میکنه و گریه میکنه، ما ولش کنیم، نه این اشتباه که گرفتیم. مثلا علی در اینجا یه جمله ای میگه، این جمله خیلی خیلی مهمه، یعنی کلیدواژه ایمانیه. ایمان رو آدم در نظر بگیره، دو چارچوب ایمان بخواد سوکرم با منطق ایمانی اینه،
رو کرد به زبیر، گفت زبیر به من بگو ببینم در انطباق اون چه که پیامبر گفته با این زن شک داری؟ گفت نه، همه نشانه ها درسته. گفت پس بنابراین سخن پیامبر درسته. بعد این جمله رو گفت، گفت به خدا قسم نه خدا تاکنون بر محمد دروغ گفته و نه محمد بر ما تاکنون دروغ گفته، پس بنابراین این زن دروغ میگه. و شمشیر کشید که ظاهرا برای تهدید بود، شمشیر کشید به زن گفت اگر ندید چنین چنان میکنم. در این زن دست بر روی به اصطلاح موهاش، نای موهاش و نامه رو در آورد و داد. این منطقه، منطقه تاریخ قدسیه، خیلی خوب، بسیار خوب. اگر این منطقه ما در نظر بگیریم خیلی خوب، این منطقه، این یه منطقه، منطقه غیر عقلایی هم نیست اما یه منطقه. اما اگر شما اینا رو بذارید کنار، فقط به صرف داده ها و فکت های تاریخی نگاه کنید، بخوای که نمیدونم با نلکه با کشته بگیرید، با نمیدونم گوره اناره کشته بگیرید، با ایده که کشته بگیرید، با منطق اونا صحبت کنید. خیلی عذر میخوام، یه خورده طولانیشون، معذرت میخوام. شکرم جناب استاد اشکبری. من از همه عزیزان خواهش میکنم با وجود اینکه جنب ما جنب کوچکی است، اما پرسش ها رو کوتاه‌تر و پاسخ ها هم دقیق‌تر عرضه بشه. گمان میکنم استاد دکتر محسنیان معذرت میخوام، مقصودشون مثلا کارهای مثل توشیهیک و ایزوتسو در اخلاق در زبان قرآن بود و کارهایی که مثلا کربن انجام داده است و که اون یک نگاه دیگری است و امیدوارم یه وقتی در این جلسات بیشتر هم بحث بشه که مبتنی بر یک نگاه دیگری به تاریخ است. اما جناب آقای معینی، جناب آقای دکتر معینی وقت گرفتن، از ایشون هم خواهش میکنم سوالشون رو کوتاه و دقیق بفرمایند و بعدن هم استاد اشکبری دقیق و کوتاه پاسخ خواهند بفرمایند. بله، سلام علیکم خدمت جناب دکتر یوسف اشکبری عزیز و همینطور جناب دکتر کمالی عزیز و مهربان. عرض کنم که سوال بنده این است که بله، در تصدیق و درستی فرمایشات جناب آقای یوسفی اشکبری که بالاخره پیامبر اکرم محمد ابن عبدالله همان است که کمابیش در ذهن ما هست و قرآن کریم هم کمابیش یا عیناً کاملاً همان است که اکنون موجود هست و پیامبر هم در قریش بوده، مکه هم کماکان و حجاز و عربستان هم همین مناطق بوده، سخنی نیست. سخنی که با تدبر در برخی آراء جدید محققان غربی آشکار می شود این است که گویا شباهت‌های میان متن قرآن با فی المثل اناجیل اربعه یا تورات یا برخی اسطوره‌های جاری در میان افرادی که در فرهنگ سوریانی یا عبری یا اقوام غیر متدین به اسلام در همون شبه جزیره حجاز میزیستند، این شباهت‌ها به لحاظ بینامتنی خیلی زیاد هست. حالا برای توجیه این شباهت‌های زیاد ما یا میتونیم بگیم که این دو، یعنی قرآن و اون متون و فرهنگ‌ها و اساطیر و بالاخره داستان‌ها، هر دوشون از یک منبعی گرفته شدند که ما حالا باید ببینیم چه منبعی است، یا می توانیم بگوییم که پیامبر از اونها مطلع بوده است و اون وقت با خلاقیت هنری، ادبی، وحیانی، هنر مرموز یا شعور مرموز به تعبیر علامه طباطبایی، اینها رو به علاوه مکشوفات و مشاهدات وحیانی و نبوی و قدسی و عرفانی خودشون نمودن و اقوالی رو که خودشون گفتن اینها وحی است و قرآن هست به ما اشاره، به ما به یادگار سپردن. سخن من در این است که آقای
یوسفی اشکبری عزیز، این شباهت ها رو که به صورت مدلل و واقعا خب به لحاظ منطقی و به نحو پدیدارشناسانه اگر نخوایم خیلی ردشون بکنیم و نگاه مؤمنانه به تعبیر ایشون بگیریم، این شباهت ها خیلی زیاد هست. این شباهت ها رو که حالا نیازی به آوردن مثال هم نیست، این شباهت ها رو آقای یوسفی اشکبری چگونه توجیه می کنند؟ این یکی. و دوم هم این که در جلسه قبل اواخر جلسه آقای دکتر سروش پرسیدند ولی به لوازمش اشاره نشد، از آقای مرتضی کریمی‌نیا پرسیدند که بالاخره ما در فرهنگ شیعی کسانی داشتیم مثل علی ابن ابراهیم قمی که در تفسیر قرآنش اشاره میکنه ثقت الاسلام کلینی در اصول کافی که روایات متعددی دال بر تحریف قرآن میاره، محدث نوری اصلا یک کتابی نوشته به نام فصل الخطاب فی تحریف الکتاب. خب حالا اگر ما این روایات متعدد رو در این موضوع بسیار مهم، یعنی متن مشترک تمدن اسلامی یا امپراتوری اسلامی به قول آقای اشکبری بعد از عبدالملک مروان، اگر روایات این چنینی از سوی چنین بزرگانی موثق و مورد قبول و اعتبار نباشد، اون وقت آتش تردید و نگاه شک آمیز اصلا به مبانی حدیث شناسی شیعی ما هم می افتد. این دوتا سوال ما من بود. این نکته هم توی پرانتز عرض کنم که علارغم این که من با آراء پروفسور معزی خیلی حالا موافق شاید نتونم باشم، اما ایشون از علی علیه السلام در واقع به لحاظ باطنی یک شخصیت خارق العاده تصویر کردن، ولی به لحاظ شخصیت بشری علی که در میان اعراب اون زمان میزیسته است کما بیش آرایشون مشابه ما هست. همچنین آقای شبستری هم نگفتن که علم و تحقیقات تاریخی علمی جدید ترجیح داره، فقط اشاره کردن که اون یقین 100% پیشین رو الان ندارن. فرض و فرمایید ممکنه به 90% رسیده است وثاقت تاریخی متن از نظر ایشان. چون ذکر خیر این دو بزرگ رفت، من لازم دیدم نظر خودم رو عرض کنم. بله سوال بنده یکی در شباهت فوق‌العاده میان افسان در واقع عناصر فرهنگی سوریانی و عربی و موجود در شبه جزیره عربستان و نواحی اورشلیم هست، و یکی هم احادیث متعدد و متواتر شیعی در باب تحریف قرآن که موجب تجدید نظر آیا در حدیث شناسی ما می شود یا خیر. بسیار متشکرم از دو تا سوال بسیار مهمه جناب آقای معینی عزیز. آقای استاد اشکبری بفرمایید و خواهش میکنم، الان 3:23 دقیقه است، مثلا در حدود دیگه بیشتر از 5-6 دقیقه اگر نباشید بهتر است. بفرمایید. عرض میکنم من خیلی گفتید فرمودید که مسئله نمونه ها، بله من یادم هست که در اون دهه 60 بود فکر کنم کیهان فرهنگی در تهران در میامد، یه مقاله ای در اونجا کسی نوشته بود، عنوانش بود از آب گرفتگان. آیه کمالی حتما باید یادشون باشه، برن که ایشون توی ذهنش توی این چیزا خیلی متمرکزه و حتما یادشون هست. نویسندش هم نمیدونم چی بود، عنوانش این بود از آب گرفتگان. بعد در اونجا آمده بود اساطیر مختلف اقوام و قبایل مختلف قدیم رو بررسی کرده بود راجع به حضرت موسی که اونگونه که در قرآن آمده است و زندگی چجوری بوده و مادرشون رو توی رود نیل میاندازه و اون داستان‌ها، و بعد این رو پیگیری کرده بود در اساطیر بین النهرین و نمونه‌های مختلفی آورده بود، مجموعه اینا رو می‌دیدید که شباهت 80% بین همه اینا هست، عنوانش از آب گرفتگان. خب این حالا یکی از نمونه‌های است. یا فرض کنید که جورج کامرون نویسنده محقق آمریکایی
یه کتابی داره به نام عرض کنم که ایران در سپیددم تاریخ، آقای حسن انوشه فکر میکنم اگر حافظم یاری بکنه، امیدوارم عرض کنم باید امیدوارم چون در غیر حیات باشه ولی فکر میکنم فوت کردن سال گذشته، ایشون اینو ترجمه کرده. در اونجا اتفاقا داستان عرض کنم که نوح و کشتی نوح و این به همین صورتی که در قرآن ما آمده تقریبا ایشون همون مطلب رو آورده که در بین النهرین جزء اساطیر بین النهرین بوده و محققین و قرآن شناسان و قصص و قرآن که همیشه محل بحث بوده، اینا یکی از مسائل است. من پاسخ قاطع الان نمیتونم به شما بدم بگم این است و جز این نیست، ولی به گمان من اگر ما بپذیریم، توجه بفرمایید به این اگرهای من، اگر بپذیریم که قرآن کتاب تاریخ نیست، یعنی وقتی که از داستان‌ها و قصص میگه نمیخواد به ما مابقی تاریخ رو به ما گزارش کنه. ببینید این یه پیشورز دیگه، این پیشورز بپذیریم یا نپذیریم. اگر این رو پذیرفتیم، خب امروز بسیاری از این حداقل نواندشان دینی ما از اقبال لاهوری و دیگران گرفته تا الان بر این نظر هستن که قرآن کتاب تاریخ نیست، همون جوری که کتاب فلسفه نیست، همون گونه که کتاب حقوق نیست، همون گونه که کتاب نمیدونم چیزای دیگه نیست، کتاب ایمان است و اخلاق است. به قول مرحوم مهندس بازرگان میگفت که قرآن هم که شاهنامه داریم، قرآن هم که عرض کنم که خدانامه است. خیلی خوب، این یه داستانه. اگر ما بپذیریم که قرآن کتاب تاریخ نیست، یعنی نمیخواسته که ماوقع رو اونچنان که بودن به عنوان یک مورخ و به عنوان یک گزارش تاریخی عیناً به ما منتقل بکند، اون وقت باید دید که هدف قرآن از بیان اینا چی بوده. حالا بخشی از اینا شاید واقعیت تاریخی داشته، نمانعت الجن نیست، بخشی از اینا ممکنه جزء اساطیر بوده. خداوند در اون وحیی که بر پیامبر نازل کرده از این داستان‌ها، قصصی که برای اعراب حجاز مورد نزول اسر و نزول قرآن آشنا بوده، از این داستان‌ها و قصه‌ها استفاده کرده برای پیام معنوی خودش، برای پیام اخلاقی خودش، چون نمیخواسته که اون واقعیت تاریخی رو به ما بگه اینجوری هست یا اینجوری نیست. نه، میتونه باشه میتونه نباشه، اون رو باید البته راستازمایی تاریخی، یعنی اگر بخوایم مورخانه نگاه کنیم باید از اون تاریخ منظر نگاه کنیم. بنابراین پاسخ من این است که خداوند بخشی از اینا جزء اساطیر بوده، بخشی از اینا داستانش در تورات هست، حالا در انجیل ممکنه به بر کمتر، ولی تورات که قصص و داستان زیاد داره و قرآن ممکنه از اونجا خود تحت تاثیر، نه تحت تاثیر قرآن یا محمد. البته اینجا یه فرضی وجود داره که شما فرمودید که محمد اینا رو میدونسته، که نه دلیلی برای این نیست. قرآن هم در یه جایی، حالا متن آیهش الان یادم نیست، شما یا شایعتون باشه که اونجا خداوند میگه که تو چیزی نمیدونستی، تو کتاب نمیدونستی، ما اینا رو یادت دادیم. اگر این تعبیر و این ترجمه درست باشه، بنابراین هیچ دلیلی نداره، چون بگیم قرآن رو مثلا ممکنه بگیم این کلام محمد است، یعنی خود محمد اینا رو گفته، حد اکثر املا از خداونده، انشاء از محمده. خب در این صورت باید جواب بدیم خب محمد اینا رو از کجا میدونسته، میدونسته نمیدونسته. ولی اگر معتقد باشیم که نه، اینها کلام الهی است، بر محمد نازل شده و بر الغا شده به تعبیر مذهبی خودمون، و او هم اون رو همچنان که به او الغا شده بود عیناً به مخاطبان خودشون منتقل کرده است، یعنی به وحی ملفوظ اعتقاد داشته باشیم. من روی این بحث نمی کنم که وحی ملفوظ بپذیریم یا نپذیریم، که من پذیرفتم، من به وحی ملفوظ اعتقاد دارم. به همین دلیل است پاسخ سوال شما هم این میتواند باشد که خداوند آگاهانه هوشمندانه از، چون قرآن تنزیل دیگه، نازل شده است دیگه، به زبان لسان قوم دیگه، اینا همه مفروضه، در خود قرآن هم آمده. خب اینا رو همه در نظر بگیریم و اینکه قرآن نمیخواسته به واقعیت‌های تاریخی رو ما گزارش بده، هدف غایی یا هدف اخلاقی تربیتی معنوی داشته، در این صورت پاسخ این میتونه باشه که خداوند از اینا آگاهانه هوشمندانه استفاده کرده برای انتقال یک ایام، برای انتقال، جمله از بودا نقل میکنن که گفته بود که با دست یا با انگشت به ماه اشاره کن، ابلهان به جای اینکه ماه را ببینن انگشت تو را میبینن. نه، یه انگشت راهنماست، یه فلش راهنماست برای رسیدن. ما روی این بحث نکنیم. عرض کنه در مورد مسئله تحریف، و به نظر من اگر این داستان قرآن که گفتیم، این تاریخ قرآن به همین صورتی که بنده گفتم، اون دو بزرگوار اون دفعه گفتن، بپذیریم که در قرن اول قرآن وجود داشته، پارهای قرآن وجود داشته، حتی در قرآن صنعا گفته شده که در 12 به سر 1000 پوست نوشته قرآن صنعا اینا پراکنده است، یک قرآن در یک جا به صورت مدون نیست، به صورت یک کتاب، به صورتی که امروز ما میبینیم، اما در این حال از مجموع 12000 پوست نوشته
یک قرآن کامل 114 سوره از توش در میاد. خب اگر وثاقت تاریخی قرآن رو ما بپذیریم دیگه تعریف یعنی چه؟ به ویژه از دید شیعه، مگر امام علی به همین قرآن ارجاع نمیداده؟ مگر وقتی در صفین وقتی که میان قرآن بالای نیزه میکنن و معاویه میگه که به همین دست قرآن حکم قرار بدیم، یا به روایتی خود علی ابن ابی طالب جلوتر از اون در جنگ جمل جملی ها رو به حکمیت قرآن فراخون، مگر امام علی به قرآن استناد نمیکرد؟ مگر علی در قرآن عثمان مورد تایید قرار نداد؟ حتی بر اساس روایات اسلامی مگر قرآن رو که عثمان سوزند مگر علی از اون تایید نکرد، حمایت نکرد؟ پس خودم قرآن حمایت کرد. مگر امام حسن اعتراض داشت به قرآن؟ مگر امام حسین؟ حالا حداقل همون قرن اول در نظر بگیرید تا بعدن. بنابراین به نظر من تحریف قرآن، شما هرچی هم بگید که نمیدونم روایات بوده نبوده، چه موثق نمیدونم اینها، اینا به نظر من محکمات اگر در نظر بگیریم، استدلالای عقلی نقلی پرشماری که در این زمینه وجود داره، به نظر من به قول آقای خرمشاهی که بازار امروز نیست ذکر خیرش میکنیم، مقاله نوشته بود که تحریف ناپذیری قرآن، که البته همون زمانی که ایشون نوشته بود من با این عنوان ایشون مخالف بودم، میگفتم شما جلو داوریتون رو کردید، بیاین مقاله بنویسید ثابت کنید که قرآن تحریف نشده. ولی جلو گفت نه، این درست مثل این مثال ایشون این بود، گفت این درست مثل اینی که بگیم فسق ائمه، این عنوان رو که وقتی بزنیم جلو پذیرفتیم. حالا کار نداریم بحث عدمه، بله تحریف قرآن، نه من معتقدم اینا اینجوری نیست. من همون روایاتی که اون دفعه آقای کریم نیا خوب توضیح داد، فضای فرهنگی رو توضیح داد، و از اهل سنت آمد، شیعه این حرف رو نزد، و اون مقاله بسیار بسیار خوب آقای مدرسه طباطبایی رو که منم در کتاب نقل اصلا در این مقاله، در اون مقاله ای که من قرآن عثمانی زمان عثمان نوشتم، خیلی از اون مقالهشون استفاده کردم که عنوانش الان یادم نیست، ولی موضوع اینه که ایشون میگه که اصلا شیعه در قرن اول بحث تعریف قرآن مطرح نبود، اهل سنت روایات مختلف گفتن، قرائت‌های مختلف گفتن، چون قرآن عثمان وقتی که تدوین شد بعدها هم تا مدت‌ها قرآن ابن مسعود بود، یه در عراق از اون حمایت می‌کردن، قرآن ابی ابن کعب بود، قرآن دیگران بود، یا قرائت‌های مختلف بود و این به اصطلاح فراوان بود. بعد میگه بعضی از شیعیان از قرن دوم سوم به بعد اینها هم از اهل سنت یاد گرفتن، از روایت اونها استفاده کردن برای تقویت مبانی اعتقادی خودشون، بگم بله قرآن نمیدونم چند برابر بوده، نام علی هست شده، نام علی ابن ابی طالب ائمه هست شده، از این حرفا. بنابراین نه، به نظر من اون حرفا نباید ما رو فریب بده. و اینکه نمیدونم کلینی چی گفته، دیگران چی گفته، بله فراوان بوده، شایع بوده، حتی حاجی میرحسین نوری هم اونجوری گفتید که کتاب نوشته، ولی در نقد اونها، در رد اونها هم کتابای محکم و چیز نوشتن، آقای التمهید نوشته، آقای اسمش یادم رفت، خیلی ها در رد، آقای خویی و دیگران نوشتن. و بنابراین اینکه در حدیث شناسی ما تغییر میده یا نه، به نظر من این چیزی است که پایه‌های ایمانی و اعتقادی رو بلرزانه. و تا دی که من در جریان هستم، آقای امیر مویزی بزرگوار هم نمیگم که ایشون وجود تاریخی علی رو منکره، حتی اون دفعه هم تو جلسه که من بودم گفت که من مثل گروه اناره، حالا ایشون اسم اناره نبود، که وجود تاریخی پیامبر اسلام انکار نمیکنم، اما تفسیری که از علی ارائه میده تفسیر غلات شیعه است، و علی مثلا حتی کلمه دین علی رو مثلا ایشون یه جور دیگه تفسیر میکنه که به نظر من اینها هیچ اعتباری نداره. بسیار ممنون جناب استاد اشکبری. آقای دکتر سروش دباغ عزیز مطلبی خواهند فرمود. تلاش من این است که جلسه زیر 2 ساعت تمام بشه طبق قراری که گذاشته شده است. نقش من هم فقط وقت نگهدار است البته. آقای دکتر دباغ بفرمایید، آقای کمالی از شما استفاده کنید. خواهش میکنم آقای دکتر دباغ بفرمایید لطفا، اگر ممکن هست سوال خیلی روشن. بله ممنونم دکتر کمالی عزیز، با سلام مجدد خدمت عزیزانی که بعدن پیوستن. ممنون جناب شکوری عزیز، استفاده کردم و بار چندومه که خرسندیم در حلقه دیدگاه نو در خدمت شما هستیم. من کوتاه بپرسم، یه ملاحظه است و یه پرسش. پرسشم از این قراره که حالا همون جلسه پیش هم که خب بودن دو عزیز و گفتید که فایل صوتیش رو هم شنیدید، من پرسشی طرح کردم، مجال آنچه که اکنون طرح میکنم نشد، اما به اصطلاح چون مشترک الوروده این رو عرض میکنم. اگر تحقیقات تجربی، من به عنوان کسی که کارم تاریخ نیست، از بیرون دارم نظاره می کنم و مبتنی بر دستاوردها و تطبعاتی که صورت گرفته است
ظاهرا خب اشاره کردن آن دو عزیز، شما هم اشاره کردید که خب این وساقت تاریخی متن رو این تطبعات تجربی نشان میده که تا قرن اول میره و این نسخه بیرمنگام عرض میشه به نسخه دیگه. من با اون مدعای بدیلی که خب وقتی که سخن از این میره که فرض بفرمایید که به لحاظ تاریخی، من به لحاظ الهیاتی عرض نمی کنم، به لحاظ تاریخی سخن از عبدالملک ابن مروان که میره، خب ایشان هم در انتهای سده اول از دنیا رفته، حوالی اگر اشتباه نکنم 90 هجری قمری، 87-88 هجری. میخوام ببینم این رو، یعنی اون تست کربن 14، همه این نکاتی که گفتم، فکر میکنید به لحاظ تاریخی، بازم تاکید میکنم الهیاتی هرمنوتیکی نه، اون نکاتی که گفتید در پاسخ به پرسش‌های پیشین، خب حالا اون مال وقتی است که ما با اعتبار هرمنوتیک متن مواجه میشیم، میخوام ببینم ناظر به این مدعای مقدر که خب قدمت متن به قرن اول میرسه، اون وقت کسانی که قائلند از این موضع مثل دکتر امیر معیزی که اینجا هم طرح کردن که میگفتند میرسه قدمت متن به زمان عبدالملک ابن مروان، میخوام ببینم اون وقت فکر میکنید به لحاظ تاریخی به این مدعا چگونه میشه پاسخ گفت، اگر کسی یعنی جمهور مسلمانان وقتی به لحاظ تاریخی معتقدن که خب گوینده این متن، متنی که تکون پیدا کرده، شخصی به نام محمد ابن عبدالله بوده است. این پرسش ملاحظم هم اینه که حالا خودتون به عنوان کسی که توزیع نواندیشی دینی هم کار میکنه، من هم عضو خردی از این خانواده، این تتبعات و تحقیقات تاریخی فکر میکنید چه تأثیری در کاروبار نواندیشی دینی میتواند داشته باشد؟ چون من خودم اونقدر که میفهمم فل جمله وقتی که همین میزان وساقت تاریخی تلقی به قبول میشه و میشه از آن به نفع جاستیفایدی دفاع کرد، یعنی همین فل جمله دیگه برای نوع اندیش دینی همین میزان کفایته، بیش از آن خب دیگه کارهای نیکوی محققانه است که در آکادمیا صورت میگیره. میخوام ببینم شما تصورتون اینه که چه آثار و نتایجی مترتب میشه بر کار کسانی که از آن هست که نوع اندیش دینی هن و در کار ریفورم دینی هن و این پروژه رو پیش میبرن، این مباحث نیکو چه تأثیری داره؟ اشاره کردید به اقبال از آن زمان الی زمان نهازا. بله بله خیلی ممنون. بله بنده هم اون دفعه سوالتون هم شنیدم، جواب هم شنیدم و بنده هم کاملا با شما هم عقیده هستم. یک مقاله نوشتم، حالا شاید در شماره بعدی نقد دینی منتشر بشه، به نام نقد دین یا نقد دینی، کدام یک از ایناست؟ چون ما یه فصلنامه‌ای داریم عنوانش از نقد دینی دیگه. از روز اول هم بین خودمون بحث بود، هم دیگران از ما سوال می‌کردن که شما نقد دین می‌خواید بکنید یا نه. نقد دین به اعتبار یعنی نواندیش دینی که یا مصلح دینی، اصلاحگر دینی، هر نامی می‌خوام روش بگیریم، روشنفکر دینی، هر نامی می‌خوام روش بگذاریم، این از نقد خود دین آغاز نمی‌کنه، براش مفروضه. یعنی خدا، توحید، وحی، نبوت، وحیانی بودن قرآن، عرض کنم که حتی تا قبل از نظریه جناب سروش و آقای شبستری وحی ملفوظ، اینها مفروض همه بوده دیگه. و همین دلیلی که وقتی که اقبال میگه که نمیدونم این کتابی نیست، چیز دیگر است، چون به جان در شد، جان دیگر شود، جان چو دیگر شد، جهان دیگر شود، اونا یا شعار بازگشت به قرآنی که سه جمال مطرح کرد، نمیدونم اقبال روش بود، طالقانی، بازرگان، شریعتی، تا دوره انقلاب شعار بازگشت به قرآن شعار به اصطلاح محوری مسلمان مسلمان بود. خب اونا چی میگفتن؟ اونا میگفتن ازلتب از روایت پیامبر میخوندم، نه یادم از سالهای دهه 60 که انجمن اسلامی پزشکان مهندسین میرفتم سخنرانی میکردن، این تابلو رو دیوار آویخته بود، فازلتب از علیکم الفتن فرتب فعلیکم بالقرآن، این مفروض بود. پس وثاقت تاریخی قرآن ملفوظ بود، مثلا مفروض بود، این بحث درش شد. ما از اونجا شروع میکنیم به نوسازی، بازسازی، فهم تازه، درک تازه و اندیشه معطوف به تغییر اجتماعی، یعنی اصلاح دینی همینه دیگه. پس بنابراین بله، من با شما هم عقیده هستم، اما میفرمایید چه تأثیری داره؟ تأثیرش همینه که وقتی که یک افرادی یا جریانهایی یک معارضایی براتون پیدا میشود که از دید محققانه میان، اصلا اصلا مثل همین گروه اناره که من میگم،
اصلا میگن اصلا محمد ابن عبدالله وجود خارجی نداشته، شما دارید سر بی صاحب میتراشید. خب ما چه کار باید بکنیم؟ یه شکل کار اینه که خب مثل خیلی از این علما یا دیگران اصلا سرمون میذاریم پایین بگیم به ما ربطی نداره، شما هر چی میخواین بگیم بگین. خب این یه شکل کاره، یعنی فقط در اون دینی نگاه کنیم و حرفای خودمون رو بزنیم، تفسیرهای خودمون رو بکنیم فلان. ولی یه شکل کار اینه که ما بیایم با اینها هم مواجه بشیم، ببینیم چه میگن، حرفشون درست حسابی هست یا نیست. همونجور که قبلا گفتم، به نظر من ما باید نواندشان دینی باید افق باز داشته باشن، اندیشه باز داشته باشن، با منکران خودشون، با معارضان خودشون هم وارد دیالوگ و گفتگوی علمی بشن. وقتی وارد دیالوگ و گفتگوی علمی میشوید، دیگه با همون زبان اونها باید صحبت کنید. حالا در نهایت شما به دو نتیجه به طور منطقی بر اساس دیالوگ و تحقیق پژوهید به دو منطقه مثلا نتیجه منطقی میتونه برسید. یکی این که همون داده ها یا ایمانیات شما تقویت میشود، کما اینکه برای من مثلا در همین تاریخ قرآن و اسلام و با همین گروه که الان در این سال آشنا شدم موجب تایید تقویت همین منابع اسلامی شد. همین منابع اسلامی علی رغم صدها ایرادی که میشه اینا گرفت، نمیدونم تناقض ها، تعارض ها، هزار یک مثلا نقد جدی میشود به این منابع، منابع روایی، حدیثی، تاریخی میشه وارد کرد. اما سرجم چی؟ سرجم به نظر من حرف فان اس درسته. فان اس محقق آلمانی که الان شاید یک سال برنامه عمر داره، میگه بهترین کتاب و علمی ترین کتاب در تاریخ کلام اسلامی نوشته، یه جمله ای داره، او میگه که اتفاقا یه ایده ای میخوان که به استناد حدیث دیگران منابع اسلامی رو زیر سوال ببرن. او میگه برعکس، اتفاقا منابع اسلامی به دلیل اینکه مسلمانانی که ایران نوشتن در درون متن بودن، در کوفه بودن، در بصره بودن، در عراق بودن، در مکه بودن، در مدینه بودن، اینا دستش از نزدیک در آتش داشتن، حرف اینا معتبرتره تا اون کسی که در یونان بوده، در بیزانس بوده، در کجا بوده، کجا بوده. من نمیخوام بگم لزوما این درست لزوما اون درسته، نمیتونه هر اونام حرف درستی زده باشن. بنابراین من میخوام بگم که اگر به این نتیجه رسیدید که بر ایمانتون افسود لیزداد و ایمانن، فبی حل مراد نو اندیشیری دینیتون استوارتر، محکمتر، قاطعتر، مصدقتر. اگر نه، بر سر دوراهی قرار گرفتی، همون گزینه‌ای که قبلا عرض کردم، اگر تعارض غیر قابل حلی پیدا کردید جناب عالی یا بنده، اون موقع با تکلیفمون روشن کنیم. یعنی واقعا اگر وجدانن واسه راست آزمایی مستدل به این نتیجه رسیدیم که این قرآن قابل استناد نیست، نمیشود بهش استناد کرد، این قرآن به ساقط تاریخیش مردوده یا حداقل مخدوشه، خب چیکار باید بکنیم؟ بالاخره یا باید اون انتخاب کنیم یا اون دیگه وابسته به گزینه خودمون هست و اون سیستم ترجیحات ما. و نمیدونم سوالتون رو پاسخ دادم یا پاسخ ندادم. بله اگر... من اولی رو هم اگه بفرمایید، اون نکته اولی رو که اشاره کردم در باب اون که میره تا قرن اول، اون عبدالملک ابن مروان هم که بله، نه عبدالملک مروان من اینجا حرفی نمیدونم کدوم یک فرانسوا دروش بود یکی دیگه بود خوندم. اون چی که درباره عبدالملک گفتن، من مثلا از منابع اسلامی هم در اون مقاله که راجع به عثمان نوشتم، عثمانی نوشتم نزدیک 40 صفحه هست، در اونجا اتفاقا آورده از منابع اسلامی استفاده کردم راجع به قرآنی که حجاج به فرمان عبدالملک مروان سعی کرد تلاش کنه فلان. ولی این قرآنی را که حجاج در عراق نوشته تنظیم کرد، چند نسخه کرد فرستاد مکه و مدینه، اونا نپذیرفتن. ولی با همه این حرفا، همون گونه که اینجا دروش آورده، اون قرآن عبدالملک مروان هم یک ویرایش تازه بود، یعنی یک نوع توسعه زبانی بود، ویرایشی بود، رسم الخط، قرائت ها، احتمالاً نقطه گذاری ها، یه سری اشکالات اینطوری داشت، اون رو انجام داده بود. نه اینکه قرآن عبدالملک یه قرآنی بود با قرآن عثمانی فرق داشت، با قرآن محمد فرق داشت، با قرآن مصحف علی فرق داشت و یا دیگران. به نظر من از این حرف در نمیاد که قرآن عبدالملک مروان یه قرآن کاملا متفاوتی بود به لحاظ سوره ها، محتوا، آیات. نه، به نظر نمیاد. همین قرآن بیرمنگام، توبینگن و صنعا که وقتی اینا پارایی که منتشر شده نشون میده که کم بیش همین قرآنی است که الان اینجا وجود داشته. من تا این جمله رو من اضافه بکنم، قبلا خواستم بگم یادم رفت، واقعیت امر اینه که اگه منصفانه ما نگاه کنیم تاریخ قرآن رو علمی، حالا جدید قدیم نگاه کنیم، به نظر میاد که نه به این سادگی که همونجور که آقای کریمینی هم اون دفعه توضیح داد به نظرم به درستی، نه به این سادگی هست که ما مؤمنان و مسلمانان فعلی و قرآن به اصطلاح باور داریم که مودال در درزش نمیره، نه به این سادگیه، نه به اون گم، نه به این شوری شوری، نه به اون شوری به بینمکی، نه به اون شکلی هم که
سعی میکنم با یه فکت تاریخی، با یه گزارش تاریخی، با یک شبهه تاریخی، با یک روایتی از نمیدونم فلان، سعی میکنن که اصلا وثاقت قرآن زیر سوال ببرن. به نظر من یه چیزی بین این دوتاست، نه به این قاطعیت ما هست نه به اون قاطعیت اونها، ولی در مجموع این داده های تاریخی و پژوهش‌های تاریخی به نظر من اعتبار و وثاقت تاریخی قرآن رو تا زمان پیامبر اسلام، حداقل از 10 سال 15 زمان عثمان به بعد، به نظر من تایید میکنه. بسیار متشکرم جناب آقای پیشکبری. سوال دیگری نرسیده است، اما خود جناب آقای تکلیف کردید که دو سه کلمه هم من عرض بکنم. جناب دکتر سلطانی هم فرمودند و من هم از فرصت استفاده میکنم به عنوان وقت نگهدار در چند دقیقه پایانی یک نکته رو عرض میکنم. دو تا سوال آخر به خصوص، اصلا همه سوال ها، سوال های محسنیان، دکتر محسنیان و جناب آقای معینی و جناب آقای دباغ، دکتر دباغ، هر سه سوال مهمی بودن و جناب بادی پاسخی فرمودید و فکر میکنم در انتها اونچه فرمودید که قضیه پیچیده‌تر از این هاست خودش بهترین جواب است، مسئله پیچیده‌تر از این حرف است. اما یک نکته رو من میخوام توجه عزیزان رو این جمله استادش که ورید جلب بکنم و اون پژوهش هاییست که به خصوص در 15 سال اخیر در یک موضوع خاص صورت گرفته است، اون هم نه از طرف گروه های به اصطلاح پارتیزان مذهبی مثل اناره که یک گروه تبلیغی و غیر علمی است، مثل مثلا کارهای تبلیغاتی است که ممکن است مثلا القاعده منتشر بکنه یا طالبان منتشر بکنن که خب البته ارزش علمی ندارد، هرچند که مبتنی هست مثلا در نوشته های طالبان و اینها، خب آیات قرآن و حدیث زیاد است، اما قرآن و حدیث بودن در گفته طالبان اون رو درست نمی کنه. استشهادات و استنادات علمی یا شبه علمی هم که نوشته های گروه های مهاج طلب مثل اناره داره هیچ بار علمی به اونها نمیده. اون گروه های هستن تکلیفشون بیش و کم مشخص است. اما در پژوهش های علمی خاصه در این 15 سال اخیر، یعنی از حدود 2007 به این طرف، نزد کسانی که تحقیقات اسلامی می کنند یک سویمندی جدیدی ایجاد شده است و این سویمندی توجه هرچه بیشتر به دوران موسوم به پساباستان است. دوران پساباستان، بعضی از دوستان محترم تعبیر دیگری استفاده می کنند و میگن اواخر دوران باستان. این هم البته درست است، فقط یه خورده طولانیه. پساباستان یعنی اون دورانی که در انتهای عصر باستان ما با اون مواجه هستیم و این تقسیم بندی مهم است به این دلیل که در تاریخ نگاری اروپا شاید بهترین نمونهش که این رویکرد رو تثبیت کرد کتاب ادوارد گیبون هست، در سقوط اصطلاح برآمدن و سقوط امپراتوری روم قرن 18 هم. در اونجا تاریخ رو به سه قسمت میکنه: دوران باستان، قرون میانه و دوران جدید پس از رنسانس. این تقسیم بندی بسیار نادقیق است، تقسیم بندی غلطی است، تقسیم بندی است که هیچ کس در عرصه تاریخ به عنوان تاریخدان حرفه‌ای چنین چیزی رو مبنا قرار نمیده امروز. و یکی از تصحیحات بسیار مهمی که صورت گرفت در دهه 1960 میلادی، اوایل دهه 1970 میلادی، به دست یکی از بزرگترین تاریخ‌نگاران معاصر یعنی پیتر براون در دانشگاه پرینستون بود و او گفت که ما یک دوران دیگری رو باید در نظر بگیریم و او دوران پساباستان است، یعنی از سقوط روم، از سقوط شهر روم در قرن پنجم، گمان میکنم در حدود سال 476 میلادی، تا اواسط یا اوائل قرن هشتم میلادی. این یک دورانی است که تحولات بسیار مهمی در صورت گرفته است، نه قابل فروکاستن به جهان باستان است، یعنی جهان افلاطون و ارسطو و هخامنشیان و اشکانیان و شکل گرفتن امپراتوری روم و جمهوری روم و دیگر و دیگر، و نه اون چیزی است که در تاریخ اروپا به قرون وسطا مشهور شده است. این دوران دوران بسیار مهمی است از نظر تاریخی، از جمله به این دلیل که تلمود در این دوره تدوین شده است، ظاهرا هم تلمود بابلی هم تلمود اورشلیمی، هم قانون عرض کنم که روم در این دوران تدوین شده است، یوس کیویلیس یعنی قانون سیویل، همون
قانون مدنی روم در این دوران تدوین شده است. فلسفه یونان ظاهراً در این دوران هست که به ایران رسیده است، در جندی شاپور در اون منطقه، شاید حتی در حران از این موقع هست. به هر حال نکته های زیادی در این باره هست. اسلام هم یک پدیده است مال قرون، مال دوران پسا باستان است. اسلام دینی است که در این زمان پدید آمده است. در این باره محققان خیلی تحقیق کردن، تحقیقات مهمی کردن. من وقت زیاده، وقت عزیزان رو زیاد نمیگیرم. چند کتاب در این باره در آمده است. یکیش کتاب هایی است که شخصی که خود مبلغ مسیحی است و در دانشگاه نوتردام الان استاد است به نام گابریل سعید رینولدز دو جلد کتاب منتشر کرده است با عنوان قرآن در بستر تاریخی آن. جلد دوم او که در سال 2011 در آمد مزین است به پیشگفتاری از استاد ارجمند جناب دکتر سروش که اونجا دعوت کردند که اکادمیسیان های غربی و مؤمنان یا به تعبیر ایشون عاشقان با هم همکاری بکنند و حرف همدیگر رو بفهمند. حالا اون کتاب سعید رینولدز، اون دو جلد کتاب های مهمی است. پیش و کم از اونها بسیار مهمتر و جدیتر کتابی است که خانم آنگلیکا نویورت دو سال پیش منتشر کرد تحت عنوان قرآن در دوران پساباستان. من 6 دقیقه حرف زدم، بنابر 5 دقیقه بود، میبخشید. یکی از نکته هایی که در دوران پساباستان، من 3 نکته را عرض میکنم که مهم است که به فهم قرآنی ما کمک میکند. پرسش آقای معینی خیلی مهم است. این شباهت ها اون موقع خیلی بیشتر رو می نماید. یکیش قصه اصحاب کهف است که در قرآن کریم آمده است و استاد محترم آقای دکتر مهاجرانی کتاب بسیار بسیار خواندنی و درخشانی در تفسیر سوره کهف نوشتند، بسیار لطیف، و از جمله به این قصه پرداختند. این قصه و اون چه پس از او آمده است، قصه ذوالقرنین، ظاهراً در قرن ششم در اینا نهرین قصه شناخته شده ای، هر دو قصه قصه های شناخته شده ای بودند. ببخشید من نمیتونم الان تکست ها رو بخونم، اگر فرمایشی با من هست من حواسم پرت میشه. متاسفم. بله، به هر حال یکیش اون قصه ها که آمده است، یکی دیگر نسخه ای به زبان عربی و خط یونانی از یکی از فقرات زبور داوود، یعنی از سرود 77 از قرن 8 میلادی برجا مانده است. زبان عربی است، خط یونانی است، خیلی اهمیت دارد. و اینها که در واقع محصول این دوران پساباستان هست. و یکی دیگرش هم تعبیر اسلام در قرآن. همه می‌دانیم که تعبیری که از اسلام هست یک معنا ندارد. یکیش با حرف اضافه است، اونجایی که مثلا ابراهیم و اسماعیل عرض می‌کنند که ما هر دو مسلمان باشیم برای تو، مسلمین لکه، درسته، و از ذریه ما کسانی باشد که مسلمان باشند برای تو، با حرف اضافه. و جای دیگر هم هست که الاسلام، ان الدین عند الله الاسلام، این اسلام. یک تحقیق دیگری که مربوط به دوران پساباستانش انجام شده است میگه که این تعبیر پیش از اسلام سابقه داشته است و منظور از او سنت پیامبری است. سنت پیامبری است که در خاندان ابراهیم و نوح برقرار بوده است و این معنا شناخته شده بوده است در دوران پساباستان. نکته های دیگر هم هست، من الان وقت شما رو بیش از این نمیگیرم. به هر حال این نکته ها که در دوران پساباستان آشکار شده است یک چیز رو به ما آشکار میکنه. مستشرقین و این کسانی که به تعبیر جناب عالی و بسیاری غربی هستند، من فکر نمی کنم که مقسم درستی باشه شرقی غربی به طور کلی، اما اونها فرضشون این است، آقای معینی اشاره کردن که گویی اینها اقتباس شده است یا کپی شده است، از جای دیگری برداشته شده آمده. این درست، این خانش دقیق نیست، میتوان خانش دیگری داشت. جناب آقای معینی از کلمه مهم بینامتنیت استفاده کردن، درسته، یا از بینامتنی، از رابطه بینامتنی استفاده کردن.
و بنامتنی بودن مهم است، یعنی معنای یک متن مبتنی بر مبنا بر معنای متون دیگر است. این معنایی است که این نکته بسیار مهمی است که خانم جولیا کریستوا مطرح کرده است تحت عنوان اینترتکستوالیتی. هر کس در حوزه ادبیات و تحقیق متون کار میکنه این معنا رو خوب میشناسه. و نکته در این است که قرآن به اینها پاسخ میده، نه اینکه اینها رو کپی میکنه. این خانش مستشرقین از اینجا غلط است. شما از خود نولدیکه بگیرید تا آرتور جفری بگیرید تا دیگران، که اینها میخوان ثابت بکنند که یک مطلبی در متون پیشین بوده است. مثلا اون مطلب که شما فرمودید آقای حمید جعفری در کیهان فرهنگی نوشته بود، آقای حمید جعفری استاد بازنشسته دانشگاه شهید بهشتی که در کیهان فرهنگی می‌نوشتند، و در همون شماره مهر 67 که اشاره می‌فرمایید پاسخ آقای لاریجانی به استاد سروش هم به قبض و بسط درج شده بود. من یادمه چون دوست عزیز ما آقای رخصفت و آقای تهرانی بودند و خانم جهانبخش عزیز هم که تشریف دارن، من اولین بار که خدمت ایشون رسیدم و خدمت آقای خرم شاهی بودم و آقای فانی هم تشریف داشتم و آقای رخصفت با ایشون آمدن در همون دائره المعارف تشیع بود. یاد باد اون روزگاران، یاد باد. حاشیه نمیرم. این است که قرآن وقتی که تعداد اصحاب کهف مورد سوال میشه، میگه فقط خدا میداند. دو تا بودن، سه تا بودن، سومی سگشون بود، چهارمی سگ، یادتون هست دیگه، درسته؟ ثالثهم کعبهم رابعهم کعبهم فلان، تعداد مختلف، میگه خدا میداند. یعنی به این سوالها نپردازید، اینها خدا میدن، جواب است به اونها. یک نکته دیگری هم میگم و تمام میکنم، یک دقیقه، و اون این است که یک روشنفکر دینی یا غیر دینی در جلسه اخیراً به وجود عدد 19 در قرآن اعتراض میکرد که درباره حفظه دوزخ، و میگفت اصلا مقصود از این چیه. من فقط میگم اگر کسی با ادبیات دوران پساباستان آشنا بشه و با اون گفتمان آشنا بشه، هم در مسلمانی میتواند غنی‌تر و عمیق‌تر بیاندیشد، هم در گفتگوی با سایر ادیان عمیق‌تر و راسخ‌تر میشود، و هم شناختش از فرهنگ انسانی شناخت غنی‌تر و عمیق‌تر میشود، شناخت تاریخی و معرفتی. او عرض من در اینجا تمام است و خیلی تشکر میکنم. ببخشید من بیشتر از اون قدری که قرار داشتم حرف زدم. ممنونم آقای کمالی، خیلی متشکرم. من فکر میکنم شاید 5 دقیقه وقت جلسه مونده باشه، اگر آقای اشکوری در این 5 دقیقه میخوان که مطلب پایانی داشته باشم خوشحال میشم. نه خواهش میکنم، نه من از همه دوستان سوالاتی که کردن استفاده کردم، حالا پاسخهایی که شاید به قول طلبات هردن للباب بود به ذهنم میرسید، در اون لحظه گفتم کامل نبوده، ولی به هر حال چیزایی بوده که به ذهنم رسید، و همینطور از جناب آقای کمالی هم به دلیل مدیریت جلسه تشکر ویژه میکنم، هم به دلیل اینکه نکات بسیار خوب و مفیدی گفتن که مانند همیشه استفاده کردیم. و به هر حال امیدوارم که آقای دکتر سلطانی شما و دوستانتون در این کار خیرتون موفق باشید و انشالله برنامه های غنی تری فرمانتری داشته باشیم و بنده هم توفیق داشته باشم بیام اینجا استفاده کنم. سپاسگزاری میکنم از همتون. بسیار عالی. من بازم از طرف حلقه شما از همه دوستانی که در این مدت ما رو ساپورت کردن، مخصوصا آقای دکتر کمالی که واقعا بسیاری از زحمات ما به دوش ایشون بوده در این مدت، کمال تشکر رو دارم. من ساعت تقریبا 1 دقیقه از وقت مونده جلسه رو در همین بخش غیر رسمی جلسه